اوکی. خب این از این ور. بعد ما جفتمون با هم دیگه تو یوتیوب اون ریلیز کنیم اینجوری برنامه. چیکار کنیم الان؟ یعنی من مهمون تو هم یا تو مهمون منی؟ نه دیگه تو مهمون منی جاکش. من مهمون تو هم؟ آره بابا. تو مهمون منی؟ نه میتونم من چون خب دیدم پادکست معروف لباسامو دیگه عوض کنم. چه؟ من برم لباسامو عوض کنم. چه زن بابا نمیخواد بابا. من فکرم ما میزبانی ما میوه خریده بودیم داشت. بعد تو جفت چنل لامبره باحال دیگه توی پادکست ها. من آلردی اصلا همون اولش هم گرفتم ضبط کردم همون جایی که واقعا جدی نفهمیدم این اتفاق افتاده. سلام دوستان، من رام هستم و خوش اومدین به برنامه مستی و راستی. برنامه‌ای که من معمولا توش کمی مست و یخت چت میشتم یا با خودم حرف میزنم یا با مهمونا. البته امروز من نمیدونم که مهمونم سهیل علوی من مهمون اونم یا اون مهمون منه. من فکر کنم تو آخرش مهمون منی. نفهمیدیم. تو دقیقه 90 جفتمون برامون معلوم نبود که قرار من رو پادکست اون باشم یا اون پادکست من. تو هم حالا یه اینترو برو به نظر من سهیل که جفتمون با هم دیگه ریلیز کنیم. مال من خیلی اینترو نداره. مال من اگه پادکست من همینجوری شروع میشه با سلام و احوالپرسی و چطوری و چه خبر. ولی اسم پادکست رو بگو، داستانش چیه و اینا. ببین منم وقتی برگشتم کانتنت فارسی واقعا یه مقداری نه اونا رو بهش میرسیم. اسم خود پادکست چیه؟ طبقه 16 For the lack of better name. خونم طبقه 16 است. خب خیلی هم خوب. من فقط همیشه قبل از شروع برنامه همیشه یه پرومو میرم برای خودم که اگه دوست داری منو تو سوشال میدیا دنبال کنید با هندل @kingram KINGRAAM میتونید منو توی سوشال میدیا، توی تلگرام، توییتر، اینستاگرام، به خصوص یوتیوب پیدا کنید. یوتیوب دارم کلی کانتنت جدید میذارم اونجا، حتما سابسکرایب کنید. اونجا اصلا برید همینجوری پشت سر هم بذارید ریپیت ویو بشه که یه یخته چیزی مانتایز بشه گیرمون بیاد. تو رو کجا میتونن گیر بیارن سهیل؟ ببین منم هندلم سهیله ولی ایش با سه SOH CIL عدد 3. این توییترمه، یوتیوب هم که طبقه 16، اینستاگرام هم طبقه 16. طبقه 16 هم فارسی میتونین بنویسین، هم طبقه 16 TABA اونجوری، ولی فارسی بنویسین میاد. خلاصه من نمیدونم یا تو خوش اومدی یا من خوش اومدم. من که به سلامتی دارم بربنام میزنم مثل همیشه. من دارم کافیمو میزنم، ولی اگه من میدونستم تو در من دارم یا اونجا من میومدم. بابا تو کافی یه ذره چیز بریز، یه عرق چیزی بریز توش که. آره اتفاقا بچه‌ها پیروز یه کار خیلی باحالی کردن. یه چیزی خوردیم خیلی عجیب غریب بود. با 2-3 تا لیوان من داشتم خداحافظی میکردم از مهمونی، ولی کافی هم بود. یعنی داغ رفتیم اول از استارباکس دارکشو گرفتیم، بعد بچه‌ها یه میکس عجیب غریبی کردن، خیلی جالب شده بود. ایول من که با صبح و شب مست و پاتیل و چت و اینا. سوهر من میخواستم بحث رو از اینجا شروع کنم که جفتمون داستانامون خیلی بامزه، شاید تراژیک، حتی شاید خیلی خنده دارم نباشه. جفتمون با یه عالمه امید و انگیزه برگشتیم ایران که مثلا یه کار باحالی بکنیم و جفتمونم به گوه خوابید همه داستانامون، رویاهامون. آره. من سایلا خیلی سال میشستم، من نمیدونم 10-15 سالی هستم از کجا تو رو اصلا یادم نمیاد از کجا میشستم، ولی خیلی وقت هم دیگه میشستیم. برای مهمونای خود منم بگم که سهیل توی یه کار تکنولوژی، من این آدمایی که استارتاپ و انترپرنور راحت ترین کلمات بخوام بگم، انترپرنور و کلا توی کار تک و این چیزاست و خودت هم توضیح میشه اگه کار بیشتری کردی، من چون نرینم تو بایوگرافیت. من فقط در حد چیز یادمه که توی ایران سایت ریحون رو راه انداخته بودن، اصلا نمیدونم هنوز اکتیو هست، کار میکنه یا خوابید. نه ولی درست داری میگی. من تو آره، من توی ایران فاوندر سایت سفارش آنلاین غذای ریحون بودم. یه سرویسی بود شبیه اوبر ایتس توی ایران و اگر درست خاطرم باشه سال 2014 بود. من و تو با هم تصمیم گرفتیم برگردیم ایران. اول تو تصمیم گرفتی بری ایران، من هنوز خیلی فازشو نداشتم و خوب یادمه گفتی که حاجی من اصلا تو اینجا خیلی موفق بودی. اگه خودت یادت بیاد یه بند هایپرنوواتون رو داشتین، بعد اصلا اون موقع فکر نمی‌کنم انگلیسی میخوندی یا نمیخوندی، یعنی فقط انگلیسی میخوندی؟ آره انگلیسی فقط میخوندیم اون موقع. آره و
دیگه میوزیک ویدیوهای خیلی باحال میدادین، MTV اوارد گرفته بودین، خیلی کارهای مشی داشتین میکردین ولی باز یادم خیلی اون رضایتی که فکر میکردی میتونی داشتی و نداشتی. یعنی با اینکه یه آدم موفقم بودی ولی فکر میکردی که به هر حال زبان مادری و فارسی و کامیونیتی ایرانی و بچهای خودمون که خیلی باشون آشناتریم و راحت‌تریم اگه تو ایران باشی. یادم هم گفتی که اگه زیر برج آزادی من اجرا داشته باشم دیگه هیچ چی نمیخوام. و منم اتفاقا اونجا بودم که ببین نکن این کارو نکن و تو رفتی. فکر میکنم یه چیزی هولوش یه هفته 2 هفته بعد از اینکه تو رفتی منم متاسفانه پدرم فوت کرد و منم مجبوری پشت تو اومدم و یادمه که تو اجرا کردی. من اومدم اون کنسرتی که زیر برج تهران داشتی، برج آزادی، و باورت نمیشه چقدر خوشحال بودم رامین اون موقع برات. یعنی قشنگ اون جمله که من گفتی اگر من زیر برج تهران کنسرت داشتم و اون روز من اونجا نشسته بودم خیلی خیلی برام جالب بود. و یادمه که چقدر جفتمون رویا داشتیم و هنوزم داریم ولی نمیدونم چی شد داداش. یعنی اصلا واقعا تراژیکه. من یه اینترویو هست که بچه‌ها میتونن تو یوتیوب پیدا کنم با کانال فرانس 24 فرانس 24 داشتم که اون اوایل که برگشتم ایران و کلی قشنگ معلومه توی صدام و توی حرفام و حرف از امید میزنم و کلی انگیزه داریم و نه تهران مثل برلین و نیویورک و از این شروورا. میدونی خب خیلی هیجان بود واقعا. چندین بارم تعریف کردم این داستانو که واقعا اوایلی که برگشتم ایران یه انرژی و انگیزه‌ای بود توی جامعه، بالاخره با برجام و با درا باز شدن به خارج و راههای ارتباطی و اقتصادی به نظرمون داشت به یه سمتی میرفت که همه چیز داره به سمت بهبود و بهتر شدن داره میشه. ولی اینجور نبود. یعنی خیلی سریع میدونم همیشه مثال که میگم 2 قدم آدم جلو میره تو ایران 12 قدم میره عقب و خیلی سریع معلوم شد که آقا اصلا بازی دست یه سری آدمای دیگه است و اون سرنوشتی که ما میخواستیم و بهش یه جورایی نرسیدیم. ببین رامین ولی خوب بود، داشت خوب میشد. یعنی یادت نره که اون 4 سال 3 سالی که ما ایران بودیم واقعا دوران طلایی ایران بود. آره خیلی. تو حساب کن از لحاظ تک، از لحاظ موزیک و فرهنگ و این چیزا، کافه ها و نمیدونم گالری گردی و البته میگم اینا یه ذره شروورای مسائل چی میگن first world problems ها، مسائل جهان اولی ها، بیشتر قشر جامعه بدبخت و فقیر و بیچاره بودن. یعنی ماها خیلی توی قشری بودیم که باز توی یه ذره مرفه‌تر و راحت‌تر و بچهای بالا شهری و اصلا چیزایی که ما دنیایی که ما توش بودیم خیلی فرق داشت. من خودم میگم توی ایران چخ رانندگی نمی‌کردم، چون مترو میرفتم سر کار و یعنی وقتی آدمای عادیو می‌بینی و باهاشون حرف میزنی و در و دل می‌کنی و بدبختیاشون رو میشنوی توی جامعه که چه جوری اصلا می‌بینی مشکل خیلی عمیق‌تر از اینی که واقعا فکر میکردیم. و ما واقعا من حداقل برای خودم میتونم بگم که من توی حباب زندگی میکردم کاملا. آره با اینکه درک میکردم یا آگاهی داشتم از کل قضیه ولی باز توی حباب زندگی میکردم کاملا. آره منم دیگه جدیداً سر این بحثای کرونا و اینا که میشه و هر کی نظر الان که همه نظر دارن و اینا ولی واقعا همه صاحب نظرن including ourselves. خودمونم من خودم اول من که بابا امام فک زدنم دیگه بیام میکروفون خریدیم اصلا به خاطر اینکه اینقدر فک میزنیم. یعنی دیگه اصلا پادکست ران کردیم به خاطر فک زدنم. ولی یکی از دلایلش مثلا اینه که وقتی من با بقیه بچه‌ها صحبت میکنم و انقدر ملت نظر دارن و هم نظرات خیلی روشن فکرانه دارن که آقا مثلا مردم باید این کارو بکنن، مردم باید اون کارو بکنن، مردم نباید برن. بحث این اصلی قضیه که مردم بیرون نباید برن و کار نباید بکنن که فقط هم شامل ایران نیست، همه جای دنیا هست. من واقعا اینطورم که آقا متوجه هستی دایی راجع به 1-2-3% که دستشون به دهنشون میرسه دارن صحبت میکنن، حرف میزنی، نمیتونی یارو گوش نشه تو خونه نشسته. من خودم تبلیغ مبلغ کننده نیستم که باید بری بیرون، ولی اینی که هر موقع ما داریم نظر میدیم هیچ وقت نظری که داریم میدیم و نمیتونیم بستش بدیم به 8 بیلیون نفر آدمی که رو کره زمین دارن زندگی میکنن. همش یه نظر شخصی رو داریم میگه فقط برای تو دور و بریای تو صادقه. میدونی هی نظرتو نگو آقا. یعنی یا در نظر بگیر یا یه به نظر منی یه چیزی هم بنداز اولش. چون واقعا الان هر کاری که میکنیم من خودم رامی خیلی عوض شدم به واسطه اینکه به خاطر کارم مجبور بودم با آدم‌های مختلف کار بکنم و تو وقتی با آدم‌های مختلف کار می‌کنی همش که من نمیتونی بکنی دیگه. میدونی از یه حدی باید اونها رو بفهمی و وقتی بقیه رو میفهمی می‌بینی که وا چقدر دنیای تو محدوده.
و چقدر آدمای دیگه هستن که دارن به روش‌های گوناگون زندگی میکنن و اصلا حرفای تو برای اونا میک سنس نمیکنه، هر چقدر هم بخوای بلند بلند داد بزنی. آره و میگم دیگه جالبه، تو فقط یه سر به توییتر ایرانیا بزن و ببین چه جنگ و بکش اونجا. مهم. اصلا یعنی میدونی دیالوگ خیلی سنسبل و چی میگن مدارایی نداریم که آدما ملاحظه هم دیگه رو بکنن، حتی بتونن اختلاف نظر داشته باشن ولی بتونن با هم دیگه میدونی یه بحث خیلی درست و که میدونم با ادب و با فرهنگ و اینتלקچوالی بکنن، به جای اینکه بخوام فقط به هم دیگه فوش خار مادر بدن. چه میدونم دیگه، من برای همین مثلا من خودم یه دیسکورد چنل دارم، اونجا رو انداختم که مثلا آدما رو، یه سری بچه‌ای که پیگیر پادکست ما میارم اونجا و یکی از من پرسید که آقا چرا باز نمی‌کنی دیسکورد تو؟ همه بیان. میگم خب اگه باز کنم که همون اناگویی میشه که الان داریم تو سوشال میدیا. من از عمد آدما رو فیلتر میکنم به خاطر اینکه میخوام یه قش آدمایی بیان تو اینجا که بچه‌هایی که اهل فرهنگ و هنر و علم و دانش و چم رفاقت و یه چیزایی که واقعا میدونی یا نیاز به شنیده شدن دارن. مهمتر از همه چیز خیلی از بچهای ما مشکل دارن از لحاظ روحی روانی، از لحاظ دپرشن و افسردگی، از تنهایی، به خاطر اینکه جامعه درکشون نمیکنه، مادر پدرشون درکشون نمیکنه، دوستاشون درکشون نمیکنه و من سعی میکنم یه فضایی فراهم کنم. مثلا کلا پادکست من یه همچین حالی شده اصلا به خاطر این حالت آسیب پذیری خودم که اومدم در مورد مسائل خودم حرف زدم و سخت‌ترین مسائل، از اعتیاد، از نمیدونم از تنهایی، از افسردگی، از همون بدبختی که سر بابام کشیدیم، خودم رو ریختم بیرون به دنیا و این باعث شد که دیگران هم اون اعتماد رو به من بکنن که با منم در میون بذارن تمام این مشکلاتشون و همه اتفاقای شخصی خودشون و خلاص یه بدبستونی شده، اصلا یه کامیونیتی شده، یه جریانی شده دوره برای این پادکست که واقعا خوابش هم نمیدم همچین اتفاقی بیفته و خیلی هم خوشحالم به خاطر اینکه روز به روز هی داره بزرگتر میشه این کامیونیتی و برای من اون چیزی که لذت بمیده at the end of the day اینه که تأثیر مثبتشو دارم میبینم روی آدما. یعنی این خیلی حال میده. من نه یه قرون پول در میارم، کلی از جیب خودم هم خرج کردم، حالا امیدوارم بتونم یه روز مانیتایز کنم. الان نزدیک 200,000 سابسکرایبر دارم، یعنی رو همه پلتفرم‌ها با هم دیگه. مثلا خیلی الان مثلا داره میگه پرشنونده ترین پادکست ها داره میشه توی ایرانیا، ولی مثلا من هنوز با اسپانسرها یا دعوا میشه یا توافق نمیشه یا میترسن یا میگن یارو خیلی کسخل و سیاسیه. من نمیدونم تو شوی تو میتونم فوش بدم یا نه، چون تو مال من فوش آزاده. آره مال منم آزاده. و خلاصه میدونی خیلی آدمایی براشون در عجیب غریبه که خب یکی من یهو داره وای داره از این حرفا میزنه و چه اتفاقی میفته. ولی آره من دیدم یه چند تا اپیزود از ماراتور دیدم که بامزه بود قبل از اینکه بیام باهات صحبت کنم. تو خودت که خب میشناسم ولی برنامه‌تو نمیدونستم چه جوری بود سیستمش اینا. و این حرفای آنترپرنوریال استارتاپی بود این دو تا اپیزودی که من دیدم. بیشترش فکر می‌کنم فوکسش یه همچین چیزیه، نه یعنی بیشتر بچه‌هایی که باشون حرف میزنی. ببین اول از همه قبل از اینکه راجع پادکست من حرف بزنیم تبریک فراوان به خاطر اپیزود 100 که واقعا مایلستون بزرگیه. یعنی من یه بار داشتم حساب کتاب سرانگشتی می‌زدم، گفتم مال من یه سال دیگه هنوز پس طول می‌کشه. نمیدونم چقدر سری تو داری میدی، من هفته یه بار دارم میدم و همین هفته یه بارم واقعا کار سختیه. یعنی این که پلان بکنی، برنامه‌ریزی داشته باشی، قبلا هماهنگ کرده باشی، بعد صحبت بکنی، بعد ادیتور رو انجام همین به برنامه منی که I have no plans، یعنی مثلا هیچ برنامه‌ریزی تو کارم ندارم، من ریکوردو میزنم و میرم جلو یا علی. نه ولی بعد سر ساعت حاضر بشی، به هر حال خودشون کاره آجی، خیلی کاره. اگر نباشه سر ساعت کسی زنگ میزنم جیسن، میگم جیسن بیا تو شعر رو بگو بخندیم حال کنیم. آره. ولی واقعا به تبریک میگم، خیلی پشت کار بالا میخواد و مایلستون خیلی بالا و جالبیه. و من همین الان به خاطر اینکه یکم منم فاز پادکست تو رو بگیرم و بیام توی مود صحبت کردم با تو، داشتم همین اپیزود 100 رو گوش میدادم و چقدر باحال بود. پادکست قبلیت هم گوش داده بودم، ولی این پادکست شماره 100 که خب برای مایلستونت هم بوده و بازم خیلی تبریکت میگم. اگه میدونستم ما داریم میایم پادکست شما یه هدیه آورده بودیم. ولی برام بیت کوین بفرست و این وضعی که بیت کوین داره میره بالا. آره اتفاقا چقدر راجع به همه این موضوع هم شما صحبت کردین. یعنی توی از دیسکورد صحبت کردین، از اینکه چرا بیلیونرها هنوز میرن سر کار، مسافرت نمیرن، که اتفاقا هم اونجا میخواستم اگه میتونستم پاس کنم بگم داداش اتفاقا میرن، مسافرت دارم میرن ها. نه میدونم میرن و نه آخه ببین مثلا به اون بحثم میرسیم حالا بعد. من در مورد چون میدونستم من و تو بحث میکنیم در مورد اون، ولی به اونم میرسیم.
ولی بگو میخوام یه ذره در مورد خودت و من میخوام در مورد تاریخچه تو برای اینکه بچه‌ها بدونن تو چی کارو کردی. تو اصلا کلا اگه میدونم شاید شنونده تو همه شنیده باشن ولی برای من دوست دارم یه سری بایوگرافی که از کجا شروع کردی، چجوری وارد این دنیا شد، یا بک‌گراند خودت و تحصیلاتت اصلا چی بود، به این ربط داشت به این دنیا نداشت. آره گود باشه. ببین من از موقعی که من یادمه یکم کسکلک بازی همیشه در می آوردم، یعنی از همون حدود سن خیلی پایین که مثلا تقریبا راهنمایی بودیم و اینا و دوربین دیجیتال تازه اومده بود و اینترنت مثلا یکم برا بود. هنوز اون موقع یه شبکه‌ای بود به اسم BBS، اینترنت خیلی برا نبود، شبکه آیندگان بود، شبکه پیام بود. بعد می‌رفتی مودم تو جدا می‌خریدی از پایتخت، اونایی که خیلی پیگیر بودن مودم داشتن 30000 تومان میدادی از این مودم‌ها می‌خریدی صدا میداد و اینا. و اینترنت هم نبود رفتی تو وب براوزر. و نمیدونم آشنا بودی یا نه، با اینجوری تکست بیس وصل میشد، بعد یوزر نیمتون میزدی، مثلا بعد میزدی اسلش چت میرفتی اونور و اینا. اصلا هم گیک بازی در نمیارم این یه چیزی بود که اون اصلا نه گیک، آخه گیکی نیست. اون موقع یه جایی بود که اصلا با کامپیوتر و اینا همین قرارای شبکه میذاشتن تو پارک فدک و اینا قرار میذاشتن، تو پارک ملل قرار میذاشتن، خیلی دعوای عجیب غریب میشد و خیلی کارهای باحال اینطوری میکردیم. و اونجا مثلا من با موسیقی زیرزمینی ایران تازه داشت مثلا پا میگرفت، میدونی مثلا اونجا یه حالت لایبرری داشت که ملت میتونستن مثلا آهنگاشونو بذارن و فایلاشونو بذارن، خیلی هم در یعنی اینا که همش باید کامند لاین باید می‌نوشتی می‌رفتی مثلا می‌ذاری اسلش دانلود مثلا این آهنگه. و اون موقع که دیگه دوربینای دیجیتال و اینا اومده بود و اینا، ما یه سایتی ساختیم برای مدرسه. من فجر دانش میرفتم، بعد ما یه سایت ساختیم برای مدرسه‌مون که اون موقع تو میتونستی بری تو سایت و اون موقع هم روی یاهو مسنجر بودن، یعنی الان دیسکورد رو نگاه میکنی تقریبا یاهو مسنجر ان سال پیش این کار رو کرده بودا، یادت یاهو چت و اینا هم داشتیم. و تقریبا از اونجا دیگه مثلا چیز من شروع شد، یعنی درک من از این که تک چقدر خفنه شروع شد. یعنی اینی که ما میتونستیم مثلا برعکس من، چون من خیلی چیز بود، من تا 28 سالگی سلفون نداشتم، باورت میشه؟ نه بابا 28 خیلیه. خب آخه آره 28 یعنی البته منم نداشتم. چرا دیگه؟ نه بابا نه میشه 18 داشت بابا، شد. همه دوستای من داشتن آره. نوکیا موکیا. من اولین فونی که خریدم تو زندگیم آیفون 1 بود. من تا قبل از اون فون نداشتم. یعنی کی بود؟ 2007 8 بود در اومد دیگه فکر کنم. پیجر داشتی؟ نه اصلا بعدم میومد. من یه انسرینگ ماشین داشتم، یه وایس ماشین داشتم، گفتم هر کی من کارت رو وایس بذاره اونجا یا علی. و اصلا دیگه برام اینجوری خیلی چیزتر بود دیگه. منم تو دنیای هیپستری خودم بودم و ضد تکنولوژی و الان برعکس، الان خیلی دوست دارم یه چیزای تکنولوژی رو کاملا امبریس کردم. ببین من اون موقع تا میتونستم میجنگیدم. من واسه همین بهت میگم که من گیک نیستم. من اتفاقا هرچی بیشتر اینو میگی من بیشتر برعکسشو باور میکنم. بگو اشکال نداره. مشکلی ندارم اگه با گیک بودن. آخه گیکای دیگه بهشون ناراحت میشن، اونایی که گیک هم واقعا ناراحت میشن اگه من قرار باشه گیک باشم. خب من خودم دانجنز اند دراگونز بازی میکنم و تای نرد و این چیزا. نه ولی من یوتیلایز کردن تکنولوژی خیلی برام جالب بود. یعنی مثلا اینکه ما عکسای دوربین دیجیتال رو میتونستیم مثلا رو اینترنت برای مدرسه دخترانه پخش کنیم، مثلا برای من خیلی جالب بود. یا اینکه مثلا یه سری موزیک زیرزمینی هست میتونیم آهنگا رو به دست همه برسونیم، خیلی جالب بود. یعنی تو اون موقع یه بلاگ داشتی نه؟ یادم یه سایت چیزی ببین سرفیسک میوزیک رو ما داشتیم که اولین بار شروعش کردیم با سروش هیچکس و بامداد و چند نفر دیگه. و اون موقع اصلا یه بندایی بود، من هنوز ایمیل‌ها رو دارم، یعنی مثلا یاس آهنگاشو اونجا شروع کرد ریلیز کردن، حتی عرفان آهنگاشو ریلیز کرد، بهرام آهنگاشو ریلیز کرد. من اصلا یه آرشیوی دارم آجی که قرار شد یه ریزی فیلم زیرزمینی موسیقی ایران رو بسازیم، اصلا یه آهنگا و یه صدا و یه تصاویر دارم که اصلا خیلی خنده است. یعنی واقعا هر کی خواست یه فیلم راجع به این موضوع بسازه با من تماس بگیره، به قیمت خیلی خوب و مناسب میتونم در اختیارش بذارم. از اونجا شروع شد و دیگه بعدش من اصلا اول میدونستم ایران کنکور نمیدم، نمیدونم چرا، از کجا میدونستم، ولی همون اول که آقا همون راهنمایی و اینا دیگه من شروع کردم کردن، زمزمه‌هاشو ریز میومدم. مثلا دیگه از شروع کردم از اول دبیرستان یواشی زیر گوش مامانم که من کنکور نمیدم. همین دومه درس دیگه، سوم یهو قاطی کردن و گفت یعنی چی کنکور نمیدیم؟ و گفتم آقا من نمیخوام بمونم اینجا. داشتم میدیدم دنیا رو، میدیدم از بالا به واسطه آشنا شدن با شاید اینترنت و کامپیوتر و اینا.
داشتی این اتفاقا رو تو دنیا میدیدی که چه اتفاقایی داره میفته و تو هم می‌خواستی این کارو کنی. من یادم مثلا من میرفتم mp3.com اون موقع که بچه بودیم و اینا، یه سایتایی بود نپستر و اینا، و من اینجوری که آقا اینا چجوری پول در میارن، میدونی اینا مثلا چجوری کمپانی، مثلا میرفتم تو عکساش مثلا صفحه اباوتاسش میدم مثلا 100 نفرن، مثلا اینجوری که این پول از کجا میاد یه سایتی داره. ما هم سایت داشتیم، مثلا سایت سرویس کام داشتیم ولی از این خبرها اصلا نبود. بعد و ما خیلی جالب بود مثلا ما مدرسه ما سایت همون فرج دانش هم مدرسه یه بار اومد اما خواستش که ببندیمش، میدونی ما آخرش به 1 میلیون تومان فروختیم. بچه مثلا چند سالم بود، مثلا اون موقع دوم راهنمایی بودم، سایت رو فروختم مدرسه، اونم به خاطر اینکه مدرسه دومین فجردانش.com میخواست برای سایت اولیا مربیان رسمی خودش. ولی ما هم تو دیگه خریده بودی سایتو؟ آره ما هم دیگه بهشون فروختیم و دیگه از اونجا مزهش رفت زیر زبونم که میتونی یه چیزی بسازی و بعدا میتونی بفروشیش و میتونه ترکشن بگیره و میتونه گنده بشه و دیگه از اونجا شروع شد و دیگه شروع کردم استادی کردن فاوندرها و انترپرنورها و اینا و یواش یواش دیگه ادکتد، یعنی خیلی بهش اعتیاد پیدا میکنی و بازی جالبی میشه و آخرش میشه گیمت. رامین داشتم اتفاقا روی این اپیزود 100 گوش میکردم که میگفتن بچه‌ها داشتن صحبت میکردن که چرا بیلنر دارن کار میکنن. ببین اون میز بازیته، مثل این میمونه یه پوکر باز 100 میلیون دلار هم ببره باز پوکر بازی میکنه، نمیره آره، بیرون. نه خودم قمارباز بودم قبلا، آره میدونم اون حسو، میفهمم. ولی یه جا به بعد هستش که مثلا به خودم میگم که میخوام مثلا حال این پولو ببرم به جای اینکه میدونی یعنی هی هرس بیشتر بزنم و میدونم اون ادرنالین راش و اون هیجان و همه چیزاشم میفهمم خودم کاملا ها. ولی من چون خودم از نزدیک آشنا با چند آدمی که چند صد میلیون دلار یا 1 میلیارد دلار به بالا داره، یعنی تو باشون زندگی کردم، تو خونهشون 6 7 ماه زندگی کردم، نمیدونم، چون در ارتباط بودم و دنیای آدما رو هم دیدم، برام یه ذره راحت‌تره که نظر بدم و نمیگم کار اشتباهی میکنن یا آدمای خوب یا بد یا هر چی، مثل همه بقیه آدما، ولی میگم اون آدم هر روز 6 صبح بیدار بود پشت کامپیوتر و میفهم باید یه انگیزه پیدا کنه برای زندگی کردن و برای کار و این چیزا. در اصل من فکر میکنم بیشتر میدونی خب جیسن خیلی توی طیف چپ چپ اسپکترومه، فول، میدونی حتی تو مرز آنارشی حتی شاید، و اصلا اعتقاد نداره به سرمایه گذاری و به پول جمع کردن. تو اون ورق قضیه هم دوستایی داریم که خیلی راستیان و اعتقاد دارن که نه، آدم هر چقدر میخواد بی‌نهایت میتونه پول در بیاره. جف بزوس چه اشکالی داره اینقدر پول در بیاره؟ من خودم یه جایی وسطم، مثلا میدونی یه بالانسی که آقا مثلا میتونیم رگولیت کنیم اینو اگر میشد. من که هیچ گوی نیستم که، ولی اگه میگه مثلا اگه دولت بگه آقا یه سقفی مثلا بزنیم، آقا مثلا 1 میلیارد دلار دیگه واقعا بیشتر لازم نداری تو. ولی دیگه بعد دیگه بحثی که دیگه پاور و کنترل و اینفلوئنس و همه این چیزا میشه و ولی میگم هستی رامین، تو یه گوی هستی ولی نه، ولی من واقعا میگم این حرف خیلی کلیشه است و خیلی احمقانه. اولا که از این حرفی که میخوام بزنم، حرف این نیستش که پول خوب نیست و من اتفاقا پول دوست دارم، لاکچری دوست دارم هتل 5 ستاره اصلا باشم، صبح تا شب و سرویس بگیرم تو سپا و فلان و، ولی میدونی آدم یه مقدار، اینم از علمی هم نشون دادن که مثلا حقوقای آدمایی که میگیرن بین مثلا یه براکت مثلا فرق تفاوت خوشحالی از مثلا 80,000 دلار در سال به بالا تا مثلا 1 میلیون دلار در سال خیلی فرق آنچنانی نداره از هپینس ایندکس ها. یعنی واقعا اینو رفتن تحقیق کردن، کلی سمپل آدم 25 بس میلیون سالها. دلار اگر عددش درست یادم باشه، تو اگر 25 میلیون دلار داشته باشی اصلا بحث هپینس نیست دیگه، با پولت هیچ کاری نمیتونی بکنی. یعنی خونه‌تو خریدی، اینوستاتو کردی، یاتتو خریدی، خفن ترین ماشینایی هم که خواستی چند تا خریدی، دیگه نمیتونی خرجش بکنی. یعنی از 25 میلیون دلار به بالا رو نمیتونی خرج بکنی، حتی خیلی خفن هم باشی. بنابراین کسی که واقعا دیگه میره رو بیلیون و اینا دیگه it's not about money. آره، نه و میفهم، ولی مثلا میگم دیگه مسئله اینی که ببین، اول بذار اون ثات قبلیمو تمام کنم. اون چیزی که می‌خواستم بگم اینه که ته خطش میام حرف کلیشم اینه که واقعا پول راحتی میاره، واقعا یه رفاهی میاره که اون چیزای بیسیک وقتی که کاور میشن آدم خیلی زندگیش راحت تر میشه و شیرین تر میشه از یه لحاظی. ولی من واقعا در مورد خودم که خیلی بچه پولدار زیاد میشناسم، افسرده ترین دوستام پولدارترین دوستامن. آره. اینو میتونم راحت بگم بدون یعنی هیچ تعارفی بگم. یعنی اصلا هیچ
میدونی، یعنی حالا این نمیگم یه رقم ها چیز درستی ها برداشت کلی نخوام جنرالایز کنم، دارم میگم فقط تو دایره آدمایی که من میشناسم و بخوام در حوزه افسردگی و خوشبختی بگم، این آدما به نظر من خوشبخت‌ترین و خوشحال‌ترین آدما نیستن بیشترشون. روک و راست. به این معنی نیست که آدمای بدی ان یا خوبی ان. اصلا به اونش کاری ندارم. فقط دارم پیورلی در مورد هپینس حرف میزنم. و در ادامه اون بحثی که میگی وقتی که اون قدرت بحث اون بیلیونره و اون که دیگه از اینجا به بعد 25 میلیون دلار بعد دیگه بحث دیگه است و یه بازی دیگه است. ببین آدمایی که تشنن به قدرت، آدمایی که اون میدونی هیچ به نظر هیچ دراگی، هیچ چیزی به نظر قدرت آدمو مست نمیکنه. تو بدونی که بتونی یه کار کنی که یه جمعیت چه با زور، چه با یه حرف، چه با اینفلوئنس مالی بیفتن رو زانوشون جلوی تو، اون قدرت همه رو مست میکنه. و مسئله اینه که بیشتر وقت از قدیم تاریخ افلاطون هم میگفتش تا الان آدمایی که دنبال اون قدرت هستن همیشه خطرناکترین آدمایی که دو قدرت باشن. نه من خودم مثلا دوستایی داشتم که واقعا میدیدم توشون این روند موفقیتشون رو، روند پیشرفتشون رو، بچهای خیلی اینتלקچوال از خانواده‌های خیلی حسابی و پولدار و مرفه میدن و همینجوری تو زندگیشون هم قدرتمندتر و پولدارتر شدن و اینا. ولی موازات اونم عقده هاشون هم دیدم که چقدر خطرناک و دیوونه شدن و اصلا من اصلا میترسم با خیلی از این آدم‌ها دیگه ارتباط برقرار کنم، چون دنیایی که برای اونا طرز فکری که پیدا کردن به دنیا اصلا هیچ ارزشی برای انسانیت دیگران توش دیگه وجود نداره، جایی نداره. یعنی کاملا اصلا توی معادله هست توده که مردم دیگه مشکل دارن، این اصلا براش دیگه حل شده است این موضوع. من یه فیلم میبینم رو اینستاگرام یه سگ داره کتک بخوره میذارم زیر گریه دیگه، چرا مثلا آدمایی که دارن هنوز میمیرن، آدم نمیتونه ولی خودش هم امپاتایز کنه با تمام پین و همه دردای دنیا، اصلا غیر ممکنه. ولی میدونی این یه لوپیه که توش میافتی واقعا خیلی ترسناکه. و من همیشه با خودم میگم که بهترین اتفاقایی که تو زندگی من افتاد، تقریبا برادرم بحثش بود چند پیش، این که هیچ وقت اونقدر موفق نشدم یا اونقدر پولدار نشدم، چون من اصلا فکر کنم جنبهشو نداشتم و برای همین امروز شدی آدم کوت آن کوت کول و باحالی شدم، به خاطر اینکه همه این گوهایی که زدم باعث شد که امروز خیلی افتاده تر و هامبل تر و خیلی گراوندد باشم و دیدم به زندگی خیلی ریلکس‌تر و به تخمم تر باشه، دیگه هرس اینو خیلی چیزا رو نزنم و بتونم راحت بزنیم کنار بیام. همین که داری میگی، این اتفاقی که برای من و تو افتاد، با کلی امید و آرزو رفتیم ایران و بعد همه چی دوباره به خاک سیاه نشست و ما به عنوان یه تجربه شاید خیلی خوشایند ازش یاد نمی کنیم، ولی اگه الان برمیگردی به عقب اتفاقا خیلی اتفاق خوشایندی بود. یعنی خیلی خوب شد که شد، چون اگه ایران مونده بودم، به من همیشه نگران این بودم که من اگر ایران باشم نمیتونم اون پتانسیلی که شاید تو خودم میبینم و تا تهش آزاد بکنم و شاید واقعا اگر مثلا ریحون به اون مرحله‌ای که من دوست داشتم میرسید، من دیگه انقدر چوسیم بالا بود که الان دیگه با کسی حرف نمیزدم، چون منم مثل تو این بی‌جنبگی رو تو خودم میبینم. الان به خاطر اون شکستی که داشتم، اون هامبلنس رو تو خودم میبینم که بیام. هامبلنس هم نه، اصلا کلمه هامبلنس، ببین اونایی که میگن مثلا یارو خیلی هامبلنس چی میشد؟ فروتنی دارن. من یه کتابی داشتم میخوندم، فروتنی چیزی نیست که تو بتونی اداشو در بیاری، یعنی بگی آقا یارو خیلی داره فروتن بازی در میاره، تو فروتن میشی واقعا. یعنی انقدر آره دنیا انقدر ترتیب تو میده. دقیقاً اینطوری نیست، خیلی نمیتونی فازشو بگیری، اداشو بیای، فیلمشو بیای، واقعا فروتنت میکنن و مال ما الان یه همچین حالت، واقعا آیرون شیک make you humble. آره دقیقاً. و این از این ور قضیه که واقعا هر موقع به اتفاقات نگاه میکنی، من همیشه از جایی که بودم خوشحال بودم، حتی توی بدترین شرایطم. یعنی این جمله، این که این نیز بگذرد، ببین روزای اولی که من برگشته بودم، همین داریم راجع به 1-2-3 سال پیش صحبت میکنیم و من از ایران برگشتم، همه چیمو از دست دادم، پدرمو از دست دادم، بیزنسمو از دست دادم، خانواده‌مو از دست دادم، دوستامو از دست دادم، اومدم دارک دیز ترینای روزای زندگی منه. همین میگن آقا پاشد رفت فرار کرد، خوش به حالش رفت. Like I had my darkest days و هیچکی نبود باهاش صحبت بکنم، با کسی نمیتونی اصلا صحبت بکنی توی اون لول. آره تو اونجا میفته تو اون سیاهی خیلی سخت. آره و
عصر میشه، شب میشه، کسی هم نداری زنگ بزنی باش تلفنی صحبت بکنی، خیلی دوستات هم همه دیگه پخش و پلا شدن، انقدر تو هم رفتی اومدی، معلومه دوستات این ورن، معلومه دوستات اون ورن. بعد و هنوز برنامه یعنی هم خیلی استرس آینده رو داری که میخوام چیکار بکنم از الان، و هم استرس تمام تایمی که توی 3 سال قبلت ویست شده داری. و تنها جمله ولی انقدر این اتفاق برای من افتاده رامین، انقدر من رفتم هی به قول تو آقای فروتنی اومده سراغم و با هم یکم صحبت کردیم، عادت کردم، یعنی دیگه سور شدم، یعنی دیگه بی‌حس شدم. خب و اونجا هم دیگه اینطوری بودم، یعنی اینجوریه که سوال این نیز بگذرد، یعنی فقط توی اون حالتی که من خیلی حالت دارکست دیزامو داشتم، تنها چیزی که میتونست دوباره من قوت قلب بده این بود که میدونستم این نیز بگذرد. انقدر این اتفاق افتاده بود که من هی وارد این، و من آدمی هم که خیلی به همین راحتی ها دپرشن و اینا نمیگیرم، ولی دیگه واقعا دیگه چیکار میخوای بکنی دیگه، انسانم دیگه، I'm only a human. و واقعا دیگه تمام این انرژی منفی میومد سراغت و فکرهای آینده و فکرهای گذشته، فقط قدرت این جمله این نیز بگذرد بود که کمکم میکرد که وایسم و همیشه هر موقع هم که دوباره روزای خوب میاد هی به خودم یادآوری میکنم، میگم یادت اون موقع اینجوری شد، حالا نگاه کن ببین الان چقدر خوبه. و این دوباره به من کمک میکنه. واسه همینه ببین من استارتاپ میزنم و آنترپرنوری و اینا، اصلا فاز این که خیلی بارشه و حالیشه اینا نیست، تخمام گنده شده، یعنی میرم تخمم نیست که ببازم بشه نشه، حوصله زیاد دارم که البته یواش یواش این حوصله زیاد داشتنم خیلی به نفعت نیست، چون هر بار جدی نمیگیری، چون همه چی به تخمته میزنی فیل میکنی، مثل شاید رفتن تو مثلا ایران، شاید مثل رفتن ایران من چون میدونستم سر 3 سال میخوام برگردم خیلی مثلا از جون مایه نذاشتم. ولی الان دیگه یواش یواش مخصوصا سر این کمپانی جدید که خیلی به کاری که تو هم داری میکنی ربط داره، مثلا قبیله که تو دیسکورد ساختی، اسم کمپانی ما میخواد ترایبه، یعنی کاملا کانسپت همین قبیله رو داره. اصلا کاری که داریم میکنیم اینه که ما اصلا واقعا رفتیم نگاه کردیم ببینیم انسانهای اولیه یا اون قبیله ها چجوری به وجود اومدن که ما الان بخوایم اونو، مثلا چی میشه که 2 نفر آدم با هم آشنا میشن، چی میشه که حول یه محوریت اینترست و یه چیزی که همه به یه موضوعی علاقه دارن همه دور هم جمع میشن. و سر اون موضوع ما رفتیم استادی کردیم و ما هم الان داریم یه سری کامیونیتی پلتفرم میسازیم، یه سافتوریه که میتونی ازش کامیونیتی پلتفرم بسازی و اسمش هم گذاشتیم قبیله یا ترایب، که البته کلمه قبیله میدونی نمیدونم توی غرب یه مقداری این کلمه خیلی سوج و خیلی توهین‌آمیزه، میدونی یه سری آدمای انسان اولیه شاکی قاطیان که حمله میکنن میکشن. ولی این به اینجا میخواستم برسم که تمام این راهی هم که ما الان اومدیم به نفعمون تموم شده رامین، و هنوز خیلی مونده حاجی. من نمیدونم مثلا یه جوری ملت صحبت میکنن میگن دیگه آقا ما آخرش شد دیگه، این همه سال گذشت و 30 سالمون شد و اینا، من اینجوری که داشتی هنوز شروع هم نشده. من تو 40 سالگی کی فکر میکرد میام یه توییچ چنل را بندازم و یوتیوبر بشم و فلان، مثلا پشمام ریخته خودم از این مثلا شدت کارهایی که دارم میکنم. ولی میگم زندگی آدم به یه جهتی میبره و اون قسمتی که آدم میخوره زمین، میگم اصلا پا شدم برای من اینو هر چقدر تاکید کنم کمه. واقعا لذتی که آدم وقتی که از تو اون گوه و اون کثافت و اون فاضلا بتونه خودش رو جمع کنه و بکشه بالا و بیاد بیرون دوباره. و میگم 100 دفعه میخوری زمین تو زندگی تو، یکی 2 بار که چارج کنم، ولی هر دفعهش یه لذتی هست که حتی برای من یه حالت مازوخیستی که یه فتیش شده که اصلا ببینم چجوری خودم میتونم به گا بدم بیشتر که دوباره وقتی میام بیرون اون هیجان و اون راش رو دوباره بگیرم که یه اوورکام کردم. آره میدونی انقدر دیگه، میدونی اونم خیلی بازی عجیب غریبیه که اونم رو غرور آدم تاثیر میذاره که من چجوری تونستم دوباره با $10 خودم رو جمع کنم و مثلا با هیچی دوباره خودم بکشونم بالا. ولی میگم دوره آدم باید گم نشه تو اون، چون دنیا دوباره تو رو فروتن میکنه و میدونی و باید آدم هی با خودش هر از گاهی این مدیتیشن همینه دیگه. مدیتیشن یعنی آگاهی و حضور در لحظه و تو این لحظه آدم تمرکز میکنه رو تنفسش یا رو مانترا رو هر چی که داره باهاش مدیتیت میکنه، برای اینکه تو هی برگردی با خودت، برگردی تو لحظه، برگردی که آقا خبر نیست آینده. ببین به نظرم بیشترین آدمایی زندگیشون سخته که یا دارن هرس گذشته رو میخورن
و تصمیم‌های بدی یا خوبی که نگرفتن یا هر چی که گرفتن یا اتفاقی میتونست بشه یا نشد یا چرا این شد یا اون شد، اون آدما خیلی داغونن تو زندگیشون. یا آدمی که داره حرص آینده رو مثل وای من الان پولمو از دست بدم چی میشه، وای من اگه بخوام پس فردا خانواده تشکیل بدم یا این کارو کنم انقدر دارم، وای من اگه تو نه ثابت نکنم به معلم اول دبستانم که آدم خفنی ام و ننه‌شو فلان بکنم. مثلا من هیچ وقت میدونی یه آدم برای خودش، ما بزرگترین اشتباهی که میکنیم اینه که به خودمون یه سری داستان دروغ میگیم و کم کم شروع میکنیم باور باورم. کردن این داستان دروغ که آره اون معلم پنجم دبستان من به خاطر اون من هیچ وقت نتونستم به اون چیزی که میخوام برسم، بعد بابام این کارو با من کرد، بعد مامانم، بعد دوست، بعد ما شروع میکنیم خودمون رو یه جوری ویکتیم کردن در مقابل تمام نه که بگم تفسیر نداشته، معلومه که هممون یه جایی دهنمون صاف شده و یه کسی زده ما رو گاییده یا یه اتفاق تراژیک که اصلا خارج از دست همه آدما تو همه سناریو بوده افتاده و طبیعی بوده، ولی ما نباید اجازه بدیم که خودمون رو قربانی کنیم در مقابل اون ام. اتفاقات هر چقدر وحشتناک باشه. حالا رامین یه سوال ازت بپرسم، چون این بحث همیشه بوده یه جورایی. آم، من خیلی نمیتونم مثلا تیک کردیت بکنم یا به اصطلاح این همه به خودمون مثلا ببالیم که ما دیدیم چقدر قوی بودیم، مثلا به خودمون سری اومدیم و پا شدیم. بعضی از آدما دی ان ایشون، انرژی لولشون به طور ساده اینجوری نیست. یعنی یارو بخوره زمین دیگه خورده زمین نمیتونه پاشه و داریم دوباره راجع به 8 بیلیون نفر آدم صحبت میکنیم. از همه آدمای دنیا نمیتونی انتظار داشته باشی که یه دونه چک زدن تو صورتت همچین برگرد بگو چی منم یه چونه چک میزنم. اینو تو چی من میبینی؟ نمیگم برگرد چک بزن، من میگم آقا این اتفاق افتاده، من یا میتونم روش فوکس کنم هر چقدر کوچیک هر چقدر بزرگ، اصلا این به 8 میلیارد نفر اپلای میکنه، حتی وحشتناک. من دیگه بابام زدن سپال اتوپار کرد، خونه زندگی اون همه چی گرفتن، هر بهانه‌ای که تو بخوای توی تکست بوک روانشناسی بذاری، من و خانواده‌ام با از خودمون دیگه اصلا با دیگه همه چی رو دست میدادیم، با دیگه اصلا وا میدادیم آقای زندگی رو. فروتن اومد، آقای آره دقیقاً کلان اینجاست که شهر. فروترم و قشنگ در میارم میدم دست اینا. و میدونی این قضیه میخوام که بگم همینه که آدم میتونه تسلیم بشه، تسلیم این شرایطی که براش پیش میاد بشه، یا میتونه زندگی رو از خایه بگیره، بگه آقا من میخوام زندگی بکنم، هیچ کسی هم نمیتونه حرفی بزنه که بتونه منو بیاره پایین. یعنی در بدترین شرایط، در وحشتناکترین شرایط هم من اصلا کاملا خودم یعنی آمادگی ذهنی شدم، یعنی که برادرم بمیره، مامانم بمیره، سگام بمیرن، خودم بمیرم، دست و پام قطع شه، چه میدونم کور شم، من آمادگی همشو دارم. آفرین. یعنی اصلا بحثی نیست که میگی آقا چش نزنی خودت یا خامتو، میگم آقا نه طبیعی اتفاق میفته، هممون میمیریم، آره. برای هممون هم اتفاق میفته، اتفاقای تراژیک میفته. هر چیز زودتر بتونین قبول کنین این واقعیتو، زندگی خودت راحت‌تر میشه. به جای که بخوای هی بهش فکر نکنی، ازش فرار کنی، فکر کنی که تو جاودانه خواهی بود. فکر کنی که چون ما اینجوری زندگی میکنیم، جوری که ما زندگی میکنیم در حالت عادی، با این دروغ زندگی میکنیم که فکر میکنیم جاودانه ایم، فکر میکنیم ایمورتالیم، فکر نمیکنیم که فردا ممکنه بمیرم، فکر نمیکنیم که فردا آخرین لحظه من، آخرین دیالوگم، آخرین بار که میتونم مامانم بغل کنم، آخرین باری که میتونم با بابام حرف بزنم، باش برم کوه، برم فلان. ما اصلا به این چیزا فکر نمی‌کنیم. اگه بتونیم مستر کنی اون توی لحظه بودن، خیلی سخته. خب می‌دونم سال‌ها یارو میره توی غار میشینه تا مثلا، ولی حتی این پرکتیس‌های کوچولو تو زندگی هم واقعا تاثیر میذاره. و میگم تو اولین قدم اینه که نباید قدرت بدی به آدمای دیگه که بخوان تو سر تو بزنن، تو زندگی تو رو خورد کنن، کوچیکت کنن، هر چیزی. قدرت رو اصلا میگم از همه اینا باید دست شما بگیر. من برای همین وقتی که تو پادکستم میام اینجوری حرف میزنم، الان کی میخواد در مورد من چی میخواد بگه؟ هر چی میخواد بگه خودم 100 برابر بدترش تو پادکستم در مورد خودم همون گفتم. فاز کار M&M تو 8 مایل دیگه، یارو دیگه اصلا هیچ رو ازش دیگه چیزی نمیمونه برای اینکه بخوای مسخرم بکنی و من خودم رو خر اصلاح کردم. تو چیکار میخوای بکنی؟ دقیقاً همونه. آره. و دقیقاً من فکر میکنم جفتمون یه همچین کاری رو داریم میکنیم، یعنی توی پادکست ها عملاً داریم خودمون رو خلع اصلاح میکنیم و نشون میدیم که it's okay و بقیه آدم. من نمیدونم چرا، حالا نمیدونم بحث کالچریه یا بحث دنیاست یا بحث اینترنته، چون ما توی دوره سوشال نتورک کمیونیتی یا اینا هم افتادیم، این یه ایمیجی از خودت ساختن، یه تصویری از خودت ساختن که با واقعیت دنیا یکم متفاوته. ببین یعنی مثلا سر ریحون همه فکر میکنن که من خیلی پول بردم،
میدونی یعنی راستش بگو چند تا صفر جلوی آره. حساب بانکت بیا خب و مثلا همه فکر می‌کنن که مثلا من بیزنس رو فروختم، کوفاندرای خودم با من دیگه صحبت نمی‌کردن چون فکر کردم من خیلی پول کندم و به اونا نگفتم، در صورتی که اونا حتی شاید من بیشتر درآوردن، من که اصلا در نیاوردم، حتی هم نه 100% نه من بیشتر درآوردن. و بعد مثلا با یه سری آدمایی که صحبت می‌کردم که مثلا اون کسایی که واقعا مثلا آن آنالیزوره که مثلا تو برنامه ما بود اینجوری بود که ولی خب خدا رو شکر حداقل بیرون همه فکر میکنن خب تو برد کردی اینا. میگفتم آقا من دوست دارم همه فکر کنم من باختم، ای کاش برده بودم، ولی چرا بخوام اون تصویری که از من واقعی نیست رو بخوام بسازم، میدونیم. و من فکر میکنم یواش یواش ما عادت کردیم با این دنیای سوشال میدیا این تصویری که خودمون نیست و به قول تو باورمون هم میشه از خودمون ساختن و اون تصویر خیلی تصویر فیکیه. من هر جوری بخوای به من بفروشیش تو پاچه من نمیره. یعنی من فکر کنم بچگی هم آدمم میاد رامی، یعنی اینقدر تو یه دوره اینقدر با رفیقات همیشه چونلاخ میرفتی، نه چونلاخ که با رفیقات هیچ وقت نمیچرخیدی، ولی همیشه راحت بودی و همه کاری میکردی و هیچ وقت جاج نمیشدی و هیچ وقت کاری نمیکردی. همین باعث شد که در آینده هم همینطوری باشیم. یعنی من فکر میکنم درصد خیلی بالایش از زمان بچگی و مدرسه و اینا میاد، چون من فکر کنم من تو همه پوزیشن‌ها بودم. تو پوزیشنی بودم که بولی کردم، بولی شدم. اونی بودم که مثلا فوتبال رام نمیدادن ولی هم اون بودم، هم اونی بودم که فوتبال رام نمیدادم. میدونی، هم یکم از حس معروفیت چشیدم، هم یکم از حس الون بودن و تنهایی چشیدن. یعنی همه مودا رو آدم یکم تجربه کرده و آخرش میرسه به همین حالتی که بعد خودت هم باشی آجی کمتر اذیت میشی. میدونی چیزی برای این که بخوای ازش دفاع کنی مثل همون بیت کوین نداشتنه. نه اصلا برات مهم نیست بره بالا، نه برات مهم اینه که ریخت پایین. من تعریف کردم دیگه داستان قماربازی 500 تا بیت کوین از دست دادم دیگه. برای همین آدم میتونم داخل زندگیم هرس اینو بخوام. الان برای من این داستان بیت کوین هم فقط داستان خنده داره. تعریف میکنم میگم وای چقدر من خر بودم. یعنی اینجوری نیستش که بذارم خودم مثلا که وای ببین الان امروز چند دلار چی شده. اصلا تو خودم نیستش. واقعا اذیت نمیشم. میخوام همینو بگم. یعنی چیزایی که به من خوشحال میدن تو زندگیم اینه که با جیسن بندازم تو جاده، با خانواده‌ام بریم سفر، بریم کمپینگ، بریم تو بیابون، با سگام هر روز که پیاده روی میرم. همین چیزای کوچولو لذتی که بهم میده واقعا روی اینا نمیتونم قیمتی بذارم. یعنی همیشه برمیگردم. برای همین من از اولی که این پادکست هم راه انداختم همش این کانسپت و این حالت این فارم رو داشتم و میخوام یک کامیونیتی و یه فارم درست کنم، اوشوتوری یه فرقه بذارم، همه رو جمع کنم توی این فارم و آدمو عشق و حال کنن. ما این بحثی که تو تورنتو میکنیم با بچه‌ها بریم یه فارم بگیریم. بیا آقا من که انقدر تحقیق کردم و رفتم فارمم زندگی کردم یه 2 ماه. ببین مثلا یکی از سوالایی که خیلی هر جا میرم از همه میپرسم، علل خصوص از زمانی که دیگه ما هم ریموت شدیم دیگه، میگن یه اتفاق خیلی عجیب غریبی هم برای همه ما، مثلا کسایی که تو کار تک و با کامپیوترش اینا میتونن کار کنن. من الان داونتاون تورنتو ام، خب بعد اینجوری هم که من الان برای چی باید توی یه کاندوی طبقه 16 مثلا باشم وقتی اصلا الان دیگه لوکیشن جای من مهم نیست. من الان میتونم برم یه جا توی فارم باشم و واقعا الان من الان اویلیبل آجی. جا داری؟ من زمین‌ها رو همه چیم پیدا کردم. میتونیم تیکش علف بسازیم که بفروشیم که اونم پول جریانو در بیاره. کلی از تون دنیا چیز زیاد گرفتم و کانکشن زدم. میگم همه اینا شدنیه و من واقعا میگم خیلی حرفشو میزنم، ولی از اون معمولا ما به یه بدی هست وقتی در مورد چیزی با هیجان آدم حرف میزنه و اینو یکی رو من واقعا انجام میدم. مثلا حتی پادکست هم انجام دادم آخرش. میدونی ما وقتی که حرف از این میزنیم که میخوام یه کاری رو انجام بدیم فکر می‌کنیم کردیم. آره فکر می‌کنیم کردیم و هیجان فکر می‌کنیم فارم داریم الان. آره من الان من انقدر تصورات فارمم دیگه برام تو جزئیات و دیتیل و دیزاینش معلومه، ولی میگم ته خطش یه چیزی که انقدر دوست دارم مطمئنم بهش میرسم، به خاطر اینکه همونجوری که این پادکست رو که راه انداختم مثلا چند سال پیش افتاده بودم دیپرس و نشه داغون و مبل خونی، دوستان گفتم آقا من یه پادکست راه اندازم به اسم مستی و راستی و خیلی حال میده. یعنی اونم شد و
جریانی شد که الان امروز شد. یه روز بالاخره این کنگوشادی گذاشتم کنار، ریکورد رو زدم و تازه من این پادکست رو به کنگوشادترین نحو ممکن دارم ضبط و میکنم. درست ترین حالت ممکن هم هست حاجی، یعنی واقعا. اصلا یعنی بگی من دقت کنم که لول صدا خیلی وقتا یا اصلا کمه یا زیاده، اینام خیلی غیر حرفه‌ای از طرف من. دارم سعی میکنم هر روز خودمو بهتر بکنم. و مهمونم میاد اصلا میگه آقا در مورد چی میخوام حرف بزنیم؟ میگم آقا داریم شروع شد برنامه، حرفی هر چی میخوای بگو. یعنی اصلا یعنی هیچ همین این سپانتینیوس بودن و در لحظه بودنش چیزیشه که خیلی باحالش میکنه و ما اینو نداشتیم اصلا. واقعا توی فرمت فارسی توی میدیا ایرانی من نمیتونم، من یادم نمیاد برنامه‌ای که آدما میودن خیلی رو راست در مورد مسائل شخصیشون، در مورد دیپرشنشون، در مورد سکس لایفشون، در مورد اعتیادشون، در مورد این چیزاشون راحت حرف بزنن، نه برای ادا. مثلا اینستاگرام میشه از این جلف بازی‌ها داشتیم، این شاخهای اینستاگرامی به قول خودشون میگن، از این کلمه انقدر متنفرم، شاخ اینستاگرامی. این احمقایی که میان فقط هی برای جلب توجه یه سری کارایی میکنن. نه اتفاقا اینجا برای جلب توجه کسی این کارو نمیکنه. اینجا ما میایم برای اینکه با هم حس همدردی بکنیم، برای اینکه با هم دیگه درد دل بکنیم، برای اینکه با هم دیگه احساس تنهایی نکنیم. هدف اینه. وقتی که این هدف و این نیت پشتشه، خیلی نتیجهش هم یه چیز خیلی زیباتری در میاد. من خیلی مصاحبه زیاد کردم زندگی، تو هم تو میدیای ایرانی تو همه کانالا بودم، هم توی خارجی ها تو خیلی هاشون بودم. توی مصاحبه و بیشتر مصاحبه که زندگی میکردم هیچ وقت خودم نبودم، هیچ وقت. بخاطر که تو میری توی جلوی دوربین میشینی، تو بی بی سیه یا تو مناتوه یا تو سی ان ان یا توی وی او ای، فرقی نمیکنه. به تو اینقدر وقت میدن که میگن آقا تو به دوربین نگاه کن، باید بیای این حرفا رو مثلا یه جوری با جا بدی کل فلسفه‌تو، بدونی که بی احترامی کنی، بی ادبی کنی، فلان کنی، ملاحظه کنی، مراعات کنی، وای ننم چی فکر میکنه، رفیقم چی خواد، دوست دخترم چی میگه، زنم چی میگه، شوهرم چی میگه. وقتی آدم به همه چیز رو فکر میکنه، خب تو دورتر میشی از اون واقعیت خودت و اصلا نمیتونی بیان کنی حرفتو درست. و بر همین مثلا اون حرفی که ولی وقتی اون حرفی که از دل میاد، از یه جای پیور واقعی میاد، خیلی بیشتر میشینه به دل دیگران. بر همین این پادکست هم انقدر گرفته، فقط به خاطر همین قضیه. چون مهمونایی هم که مثلا داشتم همشون که سلبریتی ها نبودن، همشون خیلیشون آدمای عادی بودن، مهاجر بودن، این بودش اون بودش. و اون داستان هم، چون ببین همه آدمای کره زمین یه داستانی برای گفتن دارن. حتی اونی که الان فکر میکنه داره اینو گوش میکنه میگه من ندارم، هممون داریم، هممون یه داستان برای گفتن داریم. من خودم فقط یه جوری هم که برای من اینجوری من ارضا میشم که این چپترها و این فصلای داستانم هی بیشتر و بیشتر بشه. دوست دارم پر رنگتر و پر هیجانتر و به قول معروف میگن be careful what you wish for. اصلا این خطی که رو زندگیم افتادم با اتفاقی که پدرم براش افتاده و زندگی و تاریخ خودم و برادرم و مامانم، واقعا اصلا مثل یه فیلم سینمایی زندگی من. و دوست ندارم حالم تمام بشه. دوست ندارم یه حالت خیلی احمقانه یهو الان همه چی تمام بشه. من دوست دارم من وقتی که بهترین دوستان مردن توی اون فاجعه که تو نیویورک زدن با تفنگ کشتن اون بچه‌ها رو، یه چیزی که همیشه باهام موند از اون موقع این بود که من میخوام توی لایف تایم خودم اون تأثیر و موفقیت خودم رو لمس کنم و ریالایز کنم. نمیخوام بمیرم بگن یارو مثل ونگو مثلا گوششو برید برای دختر و فلان و خیلی خفن بود کاراشو، بریم موزیکاشو حالا در بیاریم بریم کی بود و چی بود. نه، من الان میخوام به اون هدفم برسم. حالا هدف من به این نیست که خیلی سوپر استار و سلبریتی باشم. من هدفم هم اون فارم و این کامیونیتی و این که بتونم همینجوری دور دنیا تور برم، موزیک هم بزنم و تئاتر اجرا کنم و فلان و یعنی همه این چیزا واقعا که به یه جایی برسم که بگم ایول وقتی رو تخت مرگم افتادم تو اون بغل اون آتیش تو اون فارمم و جیسن اونور نشه افتاده و منم اینور، بگم که آقا ایول با چه زندگی باحالی داشتیم، خیلی حال داد، برو بریم. ببین اصلا توی پادکست منم راجعش اینو خیلی صحبت کردیم. حالا دو تا راجع موضوع، یکی این که این خودمونی بودنه، من اتفاقا برعکسش رو نفهمیدم. من همیشه اینجوریم که آقا وقتی تو جمعای خودمونیم داریم اینجوری صحبت میکنیم، این که خیلی جالب تره تا یه اونجوری که سلام علیکم خسته نباشید حالا شما خوبه، چرا یه اینجوری میشین شما؟ میدونی مثلا زایه است. من اصلا بچگی یک مهمون از در می اومد تو
کوچولو خوبن، خانم خوب هستن. مثلا یکم میدونی یکم برام عجیب و فیک، این فیک بودنش رو احساس میکردم، مثلا از همون بچگی تو کت من نرفت. میدونی من کسی هم که با من تو سر کار و اینا کار کردن دیدن که من هیچ وقت اصلا نمیتونم اینجوری صحبت بکنم. و یه آره مقدار تعارف نداری آقا، این سلایس آخر پیتزا هر کی خورد آره نمیخوری من میزنی، میخورم. آره دقیقاً. و هیچ وقت آخه برای دو طرف سخته. ببین مثلا این تعارف کردن، مثلا دیدی میری غذا بخوری، من اگه یه نفر بهم تعارف بکنه فقط از سر ادب که دمت گرم اپریشیت میکنم تعارف کردی، یه تعارف دیگه میکنم، تعارف دورو بیای میذارم خرید کنی. میدونی اصلا وای اصلا جفتمون اذیت میشیم. یه بار تو میگی بچه‌م میخوای پشت من میگی عجب روی داشته، مثلا من دو بار گفتم یه بار نگفت. خب نکن که نگی. میدونی یا کادو برای من نخر که پس برای نگی برای من کادو چرا و من گرفتی. در پرانتز اینو بگم، من اصلا بر علیه بحث احترام نیستم. من هنوز بزرگای خانواده‌مو و خیلی دوست دارم و با اینکه باشون به شدت مخالفم از لحاظ فکری، به شدت. یعنی من انقدر از میدونید چون توی دنیای دیگه اونو گیر کردن و من خب میگم خب همینه، حالا من و اونو تو تو اونجا. منش نداریم آره. ولی ولی مثلا من هنوز میبینم عموینامو و عاشقشون هم هستم، چون واقعا برای من هیچی با ارزش‌تر از فامیلام نیسته و انقدر دوستشون دارم. همه فامیلامو دوست دارم، چه طرف پدری چه مادری. ولی من توی دنیای دیگه‌ام برای خودم و اگر درک میکنن دنیای منو که دمشون، اگر هم نمیکنن واقعا خب نمیتونم که مجبورشون کنم بکنن دیگه، نمیکنن هرچی. میدونی ولی بحث منم میگم بحث اون احترامشون رو همیشه من براشون قائلم، ولی از اونورم دیگه حاضر نیستم خودم بزنم. میدونی که میگه آقا پادکست ضبط نکنی خدایی نکرده بیای در مورد فلان چیز حرف بزنی، در مورد خودت یا خانواده‌ات. میگم که چی بشه؟ چی میشه؟ بدترین اتفاقی که ممکنه چیه؟ که مثلا اسقر فلان مثلا تو یه جا تو یاسوج بگه مثلا که آقا وای دیدی این امامی‌ها چه خانواده تخمی. ببین به منم گفتم، من قرار بود که حالا من فکر می‌کردم تو داری میای تو پادکست من، اینجوریام که آقا من کینگ رامو دارم. به من گفتن آقا ممکنه برای برگشت به ایرانت مشکل بیاد وجود. اینجوری هم که آقا دیگه واقعا دیگه تو کتم نمیره دیگه، یعنی انقدر بخوام حالا یه طرفش هست میگن آقا دیگه حالا باشه هر چقدر لات بازی اینو میخواد داری دیگه، شور و عقل که داری که مثلا خودتو اذیت، ولی اینجوری آخه دیگه من آقا چه دیگه خطری دارم برای واقعا میگم، یعنی این خنده‌داری قضیه همینه و ولی همین ما رو تخمامونو کشیدن آخه. میدونی اینقدر تخمامونو کشیدن که هیچ کاری جرئت نداره بکنه. خیلی هرسم میگیره به خاطر این ترسی که و این میدونی این احساس مایوس بودنی که توی ماها کاشتن توی این فرهنگ بعد از این انقلاب این آدما. ببین در چه حدی که آدمی که اینور دنیاست توی مهمونی منو میبینه تو ونکوور یا تورنتو یا تو الی و عکس نمیگیره باهام، چون میگه من میخوام برگردم ایران. نگه من میخوام باشه، یه عکس دست جمعی بود یهو دوید رفت اونور و اینا. الو رامین الو. و میگم دیگه یعنی اصلا یه حس عجیب غریبی که آدما یهو تا این حد احساس ترس میکنن از اسم یه آدم یا associated بودن و اینا. اینقدر صدا راحت میاد؟ میپذیری که دیگه this is life. هر چی بهت بگم میپذیری. همین الان یکی بزن زیر گوشت میپذیری. خب زدن تو گوشم دیگه از الان اینجوری. الان صدا میاد؟ سوال یا قطع شدم؟ نه شوخی کردم باهات. اوکی. آره نه من میگم دیگه، یعنی خیلی خیلی وقتا شده که آدما اصلا با من همکاری نکردن تو این چند سال، یا حرفی نزدن یا چیزی نگفتن به خاطر اینکه میدونی من خیلی برام جالبه، من بهترین دوستای خودم خیلی هاشون چه تو ایران چه تو خارج از ایران اصلا هیچ کدومشون من مسیجی ندادن که آقا دمت گرم این پادکست چقدر باحاله. آفرین، منم همین احساسو داشتم. اصلا شاید و اصلا بحث بخوام بذار اینو روشن کنم برای اینکه سوء تفاهم پیش نیاد. من عاشق اون آدما هنوز هستم و همیشه بهترین دوستامو خواهم بود و همیشه باشون پارتی میکنم و اشغال و همیشه زنگ میزنم. اصلا من توقعی ندارم، هیچ توقعی ندارم که قرار باشه همه آدما قربون صدقم برن یا خوششون بیاد از کاری که میکنم. ولی یه میدونی اون ساپورت، من چندین بار اینو گفتم تو این پادکست، اصلا در مورد خود منم نیستا، ولی میدونی اون فیدبک مثبتیو که از یه دایره آدمایی که بهشون اعتماد میکنی و دوستشون داری انقدر رو آدم میتونه تاثیر خوب داشته باشه. اگر هیچ کدومشون الان دارن گوش میکنن اینا، جاکشا تلفن رو وردارید یه زنگ به هم بزنید بشنوم صداتون رو.
میدونی تاثیر مثبتی من برای همین خیلی بچه‌هایی که با من تماس میگیرن یا در دل میکنن واقعا همیشه سعی میکنم توی کانتکست خیلی مثبت و پازیتیوی یه چیزی بهشون برگردونم. برای اینکه میدونم که چقدر هیجان داره، چقدر تاثیرگذار میتونه باشه اینکه من با یه آدمی که داره با من در دل میکنه و همه مشکلاشو در میون میذاره یه چیزی شیر میکنه، میگه آقا این کارامو دوست داری و فلان یا هر چی، میدونم که یه حرف چقدر بار میتونه داشته باشه. میتونم برینم به طرف و چی رو حل میکنه. میدونی من خیلی به پازیتیو رینفورسمنت اعتقاد دارم. یعنی آدما وقتی که در کار باحالی دارن میکنن تشویقشون کنید، چون انگیزشون بیشتر میشه. به جای که چون اون آدمایی که انگیزشون میشه کینه و انتقام، وای وای وای، اون آدما وقتی که به پول و قدرت برسن همون آدم خطرناکایی میشن که اول پادکست داشتم میگفتن که میخوان فقط دهن دنیا رو صاف کنن، بخاطر اینکه تمام زندگیشون یه ناپولون کمپلکس داشتن که احساس میکنن آدم کوچیکه همیشه جامعه یا اون جمع یا اون خانواده بودن و این باعث میشه که یه جوری دیگه ای بزنه بیرون به خاطر یه عقده وحشتناکی. و ما خیلی سادگی میدونیم، من بیشتر چیزی که تو زندگیم کنم میسوزه سرش، میدونی چیه؟ سر مثلا یه سری مسائلی که میگم چقدر راحت با یه بغل این حل میشد، میدونی؟ و چند نفر نجات پیدا میکرد، چند نفر الان زنده بودن، فقط یکی یه بغل میکرد. و این خیلی کنام میسوزه. که مثلا که بزرگترین ریگرت های زندگیم واقعا اینه که کاش که بیشتر مثلا حواسم جمع بود به اون دوستایی یا اون موقعیت ها یا اون لحظه‌ای که نیاز به کمک ها یه ساپورتی داشت و من اصلا حواسم نبود. خیلی غرق دنیای خیلی خودخواهانه خودم بودم و توجهی نکردم. و الان دیگه یاد گرفتم که این کارو نکنم دیگه. میدونی تا اونجایی که در تواناییم هست. البته الانم میگم اینقدر مسیج زیاد میگیرم سختمه که جواب همه رو بدم، ولی در اونجایی که در تواناییم هست واقعا دوست دارم به همه حال بدم و یه انرژی خوبی حداقل از خودم به جا بذارم. ببین این قضیه اون که داری میگی که مثلا با یه بغل میتونست حل بشه، فکر کنم تجربهش هم کردی. یعنی یکی از دلایلی که شاید واقعا به قول تو توی مسیر راستی تو این پادکست هم داری اینطوری صحبت میکنیم و انرژی گرفتی اینه که نتیجه داده. یعنی 2-3 بار اون ایگو تو دراپ کردی. ما همیشه تو توهم این هستیم که اون طرف مقابل راجع ما چی فکر می‌کنه. یعنی اگه من الان اونو بغل کنم، اگه من نفر اول باشم که بگم ببخشید، اون چی فکر میکنه. و برای همین هیچ وقت این کارو نمی‌کردیم. ولی 2-3 بار کردیم و دیدیم طرف مقابلم یواش یواش شروع کرد دراپ کردن. ممکنه 2-3 بار طول بکشه، ممکنه 2-3 بار ببخشید تو اول باید بگی، 2-3 بار تو اول باید با آغوش بکشی نتیجه رو نگیری. من الان همین داستانی که گفتی به دوستای ایرانت، منم اتفاقا هم چند وقت پیش توی واتساپ گروپ مسیج زدم به بچه‌ها برای همین سال 2021 میلادی. گفتم بچهای ایران سال نو رو به همتون تبریک میگم، دمتونم گرم. یه سراغی، یه احوالی، یه چیزی، یه سلامی علیکی. به قول تو یه نفرم حتی منشن نکرده که من حتی دوستای صمیمیم دورم جمع میشن they don't mention the podcast. میدونی اصلا اینجوری داشت پادکستت مورد انگار نه انگار هیچ اصلا آب تکون نخورد. در حالی که من در پرانتز اینو بگم، من اگه دوستان من انقدر تشویقشون اگر می‌کردم. اگه کار آره. خفنی دارن میکنن یا در هر چی، نقاشن، مهندسن، software developer، I go out of my way که حتما منشن کنم که آقا دمت گرم فلانی که کاری که داری میکنی خیلی خفن و باحاله. یعنی من اتفاقا همیشه حواسم جمع است برای دوست. اگرم کسی دوستم داره گوش میکنه الان میگه رام داره کوسچر میگه، بهم بگو، بهم زنگ بزن بگو رام به من زنگ نزدی، بگو که من به تو هم بگم که چقدر عاشقتم. ولی واقعا تا اونجایی که میگم یعنی خودم سعی میکنم خیلی حواسم جمع باشه تو این موضوع، چون میدونم تاثیرشو، میدونم اصلا بحث این موضوع نیست که آدم معروف یا محبوب یا پولدار یا فقیر کی به کی بگه، فقط بحث دو تا رفیقه. ما یه خانواده خونی داریم، یه خانواده داریم که خودمون انتخاب میکنیم. و اون خانواده‌ای که انتخاب میکنیم، آدمایی که میریم تو اون دایرمون خیلی رو زندگی ما تاثیر میذارن، چه حالت آگاهانه است چه ناخودآگاهانه است. بالاخره تاثیر ما همه شروع میکنیم منریزما و ادا اطفار و حرفا و فلسفه‌های همدیگه رو تا حدودی با همدیگه شروع میکنیم مش کردن. دقیقاً قضیه و فلسفه ترایب هم همینه. اون دانبار نامبر که اولین قبیله هم حد اکثر به 150 نفر میرسیدن و روی این اصلا مغز ما هم تا 150 نفر جا داره که آدم یادش بمونه. این عدد خیلی همی اومد بالا تو از قبیله و این چیزا.
و این قبیلمون، این 150 نفری که انتخاب میکنیم دور برمون باشه، اینو درست انتخاب کنیم. واقعا همه تو زندگیشون یه جیسن لازم دارن، میدونی، یه مهران لازم دارن، یا یاسی لازم دارن، یه مانی، یا آدمایی تو زندگیتون لازم دارین که میدونی تیکه‌های مختلف همه به همدیگه مکمل باشین و اون تیکه‌های خالی همدیگه رو پر بکنید. اون موقع است به نظر من، یعنی من خوشبختی و در یه چیز کامیونال و مشترک میبینم. یعنی خوشبختی به نظر من یه چیز خیلی خودخواهانه تنهایی نیستش. تو وقتی که یه خانواده داری با دوستاتی، یعنی یه لحظه زیبایی تو وقتی که تجربه میکنی، من واقعا به یه قله میرسم دوست دارم کنارم مثلا پارتنرم باشه، یا برادرم، یا مادرم، یا پدرم، که با همدیگه ببینیم منظره رو. چون تنها برم اون بالا حالا یه سلفی هم بگیرم که چی؟ دوست دارم اینو بتونم با یکی که خیلی عاشقشم باهاش به اشتراک بذارم. برای من خوشبختی در این تعریف میشه، با همه چی رو به اشتراک گذاشتن. رامین اینا مهارت‌های زندگیه، ولی یعنی چیزایی که باید یاد بگیری. من یکی از دوستای بچگی صمیمیم، نمیدونم بند اسکای کابین رو شنیدی؟ که فربود خوشینت و سپن بهرامی با هم یه بند زدن، اسکای کابین. انگلیسی هم دارن میخونن، خیلی کارشون تر و تمیزه، حتما به همه پیشنهاد میکنم برن گوش کنن. من نشیدم تا حالا. ببینید حتما، ببین خیلی حال میکنید و واقعا همه کاراش هم خودشون میکنن. یعنی موزیک ویدیو رو فربود که خب قشنگ مشتی تمام موزیک ویدیوهای اسنوپ داگ و نمیدونم همه ویدیوهای آرش و فیلم برای همه این ور اونور ساخته، هم کارهای ویدیویی رو خودشون میکنن، هم کارهای صدا رو میکنن. یعنی قشنگ واقعا it's a piece of art، هم از نظر ویژوال و هم از نظر آدیو. و داشتم با سپن صحبت میکردم، به سپن میگفتم داداش چرا همش من دارم به تو زنگ میزنم؟ بعد گفتش که به خدا یادم نمیاد، گفتش مثلا وقت ندارم و اینا. گفتم نه حاجی بیشوری، واقعا همینجوریش گفتم مثلا بیشوری، به خاطر اینکه فکر نکن منم الان بیزی نیستم. ولی لایف اسکیل وقتی یاد میگیری، مهارت‌های زندگی یاد میگیری. من یادداشت کردم آقا مثلا ساعت 8 تا 9 روز پنجشنبه‌ها کچاپ با دوستان، 1 ساعت از وقت زندگی تو داری در اختیار دوستات گوشی. اینجوری که حالا دلم تنگ شد و اینا، من جمعه صبح به دوستام زنگ میزنم ایران، با اینکه شاید مثلا 12 بار من زنگ زدم، اونا 2 بار تا حالا زنگ زدن. ولی اینا لایف اسکیله، اینا رو باید آدم مهارت‌های زندگیشو یاد بگیره. یعنی تو کتاب ری دالیو، تو هم کتاب پرینسیپلز، یارو مثلا میگفتش آقا من میام نگاه میکنم ببینم الان وضعیت من با خانواده‌ام تو چه استیجیه. یعنی اگر مثلا من بخوام یه چارت در نظر بگیرم، مثلا بالا، وسط، پایین، الان رابطه من با عمه، خاله، دایی تو کجاست، هر کدوم کمه من اونو به وسط میرسم. آخرین باری که با خواهرت صحبت کردی کی بود؟ آخرین باری که با مادرت صحبت کردی کی بود؟ آخرین باری که با دوستات صحبت کردی کی بود؟ و تو یه جدول، یه چارتی داری. یعنی این اپل واچ اینا که دارن اومدن تو زندگی، یواش یواش داری تو بدن تو داری میجر میکنی، داری هارت بیتاتو داری میشماری، داری کالریایی که بدنت داره رو میشماری، چیزای دیگه هم که این تنجبل و قابلیت لمس ندارن هم باید بشماری. اینی که من الان تو رابطه با پدرم تو چه استیجی هستم، تو رابطه با خانواده‌ام با دوستام کجا هستم، تو رابطه با هم جلسات وان ان وان میتینگی که مثلا خب مدیران با اینا دارن، همش همینه دیگه. بذار برم با تیمم صحبت کنم ببینم الان کجای کار هستن. و اینا چیزاییه که رامین نمیشه از آدما انتظار داشت که همینجوری بدونن. و اینا مهارت‌های زندگی که باید یاد بگیرن. ما هم به دنیا نیومدیم. ببین من معتقدم که نه کینگرامی هست که الان مثلا همینجوری به دنیا آمده اینطوری شده. کینگرام به وجود اومده، کینگرام ساخته شده. به قول توی که خودت تا چند ماه پیش، منم فکر نمی‌کردم پادکست داشته باشم. اصلا داشتن پادکست یه آیدیا خیلی عجیب غریبی هم حتی می بود، میدونی. و الان که دیگه جوک شد دیگه، هر کی اونانش قهر میکنه، واقعا میگم خود منم همینجوری بودم، میگم هر چی میم هست در مورد پادکست من شامل میشه. فکر نمی‌کنم به این راحتی ها کانسیستنت بتونن باشن همه. من که امیدوارم باشن. به هر حال آدم تشویق میکنه که بقیه هم این کارو بکنن. به هر حال این میدیوم جدیده، این آره باریش که هر کسی میتونه الان ریکوردو بزنه. آره برو بکن این کار، حتی برای خاطرهای خودت هم شده، برو این کارو بکن، چرا که نه. آره دقیقاً. میدونی هیچ چیزی نیازی نیست. برای من با موبایلت هم میتونی ضبط کنی. جذابیت پادکست برای من این بود که خب کتاب خوندن کاریه که مثلا تو همش وای میسی، شب که میخوای بخوابی که دای بگیری دستت، میدونی، مثلا تو این دنیای الان. ولی پادکست مثلا یه طوری شد که اول خب با آدیو بوک و اینا شروع شد و من تمام این مهارت‌ها رو اونجا یاد گرفتم، میدونی. یعنی من خودم هر چی که خیلی ناچیز هست اگرم بلد باشم، همین چیز ساده که به دوستت با تلفنی زنگ بزنی، اینا تو پادکست من یاد گرفتم،
میدونی، یعنی تو پادکست من یاد گرفتم آقا سکس داشتن با پارتنرت، میدونی اینی که وسط سکس بعد حال پارتنرت رو بپرسی، باید باش چکین بکنی، حالت چطوره، کجاش هستی، چطوری، میدونی این کارو دوست داری، تو چی کار دوست داری بکنی. اینا رو من از پادکست یاد گرفتم. اینا رو نه ننم به من گفته، نه بابام به من گفته، نه تلویزیون شنیدم، ولی میدیوم پادکست به من کمک کرد که همه این چیزها رو من یاد بگیرم و اینا داره کمک میکنه که هم تمام این خاصیت‌های در و داغون دراپ بکنم، هم آدم بهتری داری تا جایی که میتونی داری سعی میکنی بشی دیگه. آره ایول. نه منم خیلی حال میکنم. من از قدیمم میگم تو هم از اون آدمایی بودی که چی میگن کک تو تنبونته دیگه، آروم نمیگیری تو آره هم آره قشنگ. اینو من آدمایی که اینجوریانو خیلی دوست دارم، چون با یاد خودم هم میافتم و اینکه همیشه داری به یه چیزی ور میری که به یه جایی یه چیزی برسه و اتفاقا اینجور آدما به نظرم توی زندگی موفق میشن. و موفقیت منظور من فقط از مالی و اینا نیست، چون من مطمئنم هم من هم تو جفتمون پولدار میشیم. من از اون لحاظ زیاد چیز نیستم، ولی میام موفقیت بیشتری چیزی که معنی برای من خیلی آره. فلسفی من تری به داره. قول تو همین حرفی که داری میزنی، اون فارمه رویا نیست، واقعا یک تصمیمیه و از موقعی که تصمیم رو گرفتی آلردی داری توی زندگی میکنی، فقط یه تایمیه که باید بگذره تا به ریالایز آره بشه. منم اصلا کلا دیسکوردم در اصل، این پلتفرمی که اونجا راه انداختیم برای من یه اکسپریمنتی بوده که ببینم که اگه میخواستم این قبیله رو بچرخونم چجوری میشد و خیلی هم جالب بوده. یعنی این سفر توی این دیسکورد ما واقعا یک واقعا چندین کتاب میشه در موردش نوشت. انقدر اتفاقای عجیب غریب و باحال و اصلا بالا پایینایی که داشتش. همین امروز مثلا یه بحث ایونت فلسفی داشتیم در مورد انتروپی و احتمالات و این، اصلا انقدر جالب. و من فقط رفتم یه گوشه مثل موش نشستم، مثل این بچه‌ای که تو کلاس میان مؤدب میشینن، فقط داشتم گوش میکردم و اصلا داشتم لذت میبردم. یعنی انقدر حس باحالیه که می بچه‌ها میان با هم دیگه وقت میذارن، انرژی میذارن، کلاس زبان میذارن. و چون آدم ببین تنهایی میخوای زبون یاد بگیری چند بار میری توی دوولینگو و فلان و این چیزا، ولی با چند رفیقات با اینکه آدم آشنا میشی آنلاین یه انگیزه اضافی دیگه. همون بحثی که من دوباره میکنم که آدم توی کامیونیتی، توی اشتراک، توی این هر چیزی که غیر از تنها بودنه، آدم خیلی به نتیجه بیشتر میرسه. و این واقعا تو دیسکورد و این امیدوارم این پروژه ترایب تو هم چون ترایب به نظر خیلی هیجان انگیزه. این به نظر من دقیقاً دست گذاشتی روی چیزی که من خیلی جو الان بهت ندم، داغه. من فکر میکنم یکی از بزرگترین کمپانی دنیا میشیم ما. من که امیدوارم. من فقط بگو سهام کجا میتونم بخرم، فقط اینا لطفا بگو قبل از اینکه پابلیک خواستگی اینسایدر اینفورمیشن به من بدین. نه حتما. ببین این حالا خیلی جالبه چون ما کالچرمونم خیلی ترایبیکاله تو کمپانی. یعنی مثلا کالچر، من خودم مثلا پروداکت شامنم تو کمپانی، میدونی، بعد کالچرمون قشنگ متنفرم از شماهایی که به گا میدونید کلماتو. آره. پروداکت شامن نه گاهی ولی هر کی شامن بود تو قبرش قلط زد در آن قشنگ. البته من بهت بگم من خودم دلیلی که این اسم رو انتخاب دارم کردم، اذیتت نه میکنم. ولی دلیلی که این اسم رو من خودم مثلا تو هم تجربه آیواسکا و دی ام تی و اینا داری. آره نه میدونم تو هم داری بابا این چیزا رو، بابا میبرم میگم دارم شوخی میکنم. نه ولی خب دلیل داره که البته قبول دارم تا حد خیلی زیادی این اسما رو شاید درست استفاده نکنیم، ولی دلیلی که اصلا این حرفو بهت زدم این بود که ما مثلا وقتی ترایبل زدیم با کوفاندرها که داشتیم صحبت می‌کردیم، این داستان فارمی که تو خیلی جالبه. الان ریزنایی که تو پادکست زدی قبل از اینکه من اصلا با تو صحبت کرده باشم، دلیلی که پادکست زدی، دلیلی که دیسکورد درست کردی، دلیلی که فارم، این تو ذهن منم بوده و وقتی این اتفاق میفته یعنی تو ذهن خیلیای دیگه علل خصوص این کسایی که لیسنرها هستن هست، یعنی it's not me and you. آره دقیقاً. همیشه توی تاریخ نگاه کنی جهش‌های آره. تکنولوژی و علمی اینور دنیا اونور دنیا یه سری فکرها یعنی همزمان با هم دیگه پیش میرفتش و اینا. آره و ما به این فکر کردیم، یعنی ما مثلا دنبال این بودیم که ایونت هایی الان مثلا من دیگه خسته شدم دیگه، حالا همه مثلا برن تولوم پارتی کنن آهنگ بذارن و اینا، یکم اینتלקچوال تر حداقل میتونی حتی اون کارام بکنی، ولی میتونی مثلا توی همون فرمت خیلی باحال و اینا، ولی یکم آدمایی که چون ببین الان برای ما الان این صحبت کردن با تو به مراتب برای من رقصیدن تو کلاب لذت بخش تره. جو نمیدم، واقعا اینجوری شده، واسه همین ویرد شدیم یکم، میدونی یواش. آره نه برای منم میفهم، کاملا درک میکنم و منم برای همین آدمی مثل خودتو حال میکنم، چون ببین دقیقا میگم اون قشری که میرن تو ببین آخه میدونی یه قشری هستش که
ادای این چیزا رو در میاره. ببین هیچی بیشتر از این فیک لاو بودن لس آنجلس استوری رو مخ من نمیره. یعنی انقدر این موضوع اذیت من، چون عاشق لس آنجلس هم، یعنی من انقدر اون شهر رو دوست دارم و باحال‌ترین رفیقام هم اونجا، اصلا یعنی خیلی اون شهر رو دوست دارم. شاوت اوت تو آیدینیست که همه یه عمر خونه اون تاپال بودم و زندگی میکردم، یکی از بهترین رفیقام، خیلی بچه بالیه. الی ولی یه جو اینجوری هم داره دیگه که آدمایی که این کانسپت ها رو، این ایده ها رو ور میدارن و انشو در میارن، به جای اینکه واقعا میدونی همش از این حرف میزنن که وان لاو، ناماسته، فلان و چیچی و وان، میدونی همه چیز عشق و اینا، ولی تو عمل و تو رفتار من خیلی بد دهنم، خیلی آدم تخمیم، خیلی اخلاقای افتضاحی دارم، ولی من همین گوی هستم که میبینی، ولی از من چیزی بخوای با تمام جون و دلم برات میذارم. اگه بهت بگم انجام میدم تا جون تو کونم باشه مایه میذارم برات. ولی میدونی این ادا در آوردنش یه چیزی که میگم توی این دنیای امروزم خیلی من دیدم رایج شده و خیلی خیلی حال آدم گرفته میشه که آدم میان سوء استفاده میکنن از دردای دیگران و گمراه ترشون میکنن. برای همین من خیلی دوست دارم که یه چیز پیور، بدون فیلتر، بدون، میدونی یکی امروز من مسیج داده بود که آهاجی خیلی تو این دیسکورد کالت توری و فرق توریه. گفتم اولا که اینجا فن کلابه در از ته خطش اول آخرش، و اگه قرار بود کالتوری باشه که من میمودم بالا منبر هر روز میگفتم سلام دوستان من رام هستم و امروز قراره این کارو بکنیم و همه میافتادن رو زانوشون میپرسیدن و فلان، ولی اساس این خبرا نیست. من خودم هیچ گویی نیستم اونجا، من خودم یک بینندم، یه شنوندم، یه آدمیم که میام گیم بازی میکنم با بقیه. من I'm just like anybody else over there. خب ببین این همین که میگه دوستای ایرانم از من خبر نمیگیرن، یکی از دلایلش، حالا دوستای ایران نه لزوما، خیلی ها اینطوری فکر میکنن که الان به واسطه داشتن این پادکست حالا یه سری کارا رو کردن و 4 تا آدم گفتن چقدر موفقی، من فکر کنم بقیه به ما دیگه رو نمیدن. یعنی مثلا دوستامون شاید مثلا یکم فاز اینو گرفتن دیگه، این بسشه دیگه، من به این رو ندم. الان فکر میکنه واسه خودش گوییه که مثلا یه پادکستی داره و این، من یه زنگم بهش بزنم، یه تبریکم بگم، یه دمت گرمم بهش بگم. من یه نه بابا، من تمام تعبیرم یه چیز دیگه است. اصلا کلا من اول که من تخم میکستم رو چی فکر میکنم، من چون واقعا دوستشون دارم. همین الانم هر کدومشون میگم ببریم با هم یه شات و یه جوینت و یه لاین بزنیم، با همشون هم میرم پارتی میکنم و عشق و حال میکنم. من چیزی که هستش اینه که احساس میکنم که خیلی از این دوستای اونورم یه ترسی دارن. منظورم ترس از سپاه و این چیزام نیستش، یه ترسی از این که میدونی از vulnerable بودن یا از آسیب پذیر بودن، از این حالتی که آقا زنگ میزنن بگن آقا دلم برات تنگ شده. می احساس میکنم چیزی ازشون کم میشه اگه برگردن همچین چیزی بگن. میگم یه مهارت زندگی دیگه. و آقا چیزی کم نمیشه به خدا. بگی زنگ میزنی بگی دلم برات تنگ شده. نشونه ضعف نیست. نشونه نمیدونم این که من کوچیک‌تر از اونم یا اون خفن‌تره یا هر چی. میدونی من چون واقعا دلم تنگ میشه برای رفیقام. و همین قبل از اینکه بیام پادکست الان مودم نگاه کردم، رفتم قشنگ رفتم پایین واتساپ، دیدم به کیا چند وقت مسیج ندادم، به همشون شکم مسیج زدن که چه خبر فلانی و کجایی و چیکار داری میکنی. فکر نکنه دقیقاً مثلا کینگدام گوهیه که رفته حالا پادکست داره و معروف شده و یا فلان هر چی دیگه جواب ما رو نمیده. من جواب میگم اتفاقا خیلی حواسم جمعه و نمیخوام آدم گوه باشم. برای همین سعی میکنم که او شت چی شد؟ این اکثریته؟ شت این توی کافه سجاده؟ آره. لامپیو ببین، هم سجاد هستش. تو چاقتر بودی اینجا نه؟ آره من لاغرتر، من الان چاقترم بودم. آره برنج و قیمه با صبح تا شب همینه دیگه. جا داره یادی بکنیم از پارکمان دم کافه آپارتمان. من اینجا بگم این کافه آپارتمان اگه اشتباه نکنم که مال سجاد و یکی دو نفر دیگه 179 هفته پیش. 179 هفته پیش. چقدر آدمای خوشحال و با انگیزه و کلی امید و شد. مثلا یادم نمیاد اینو اصلا. چقدر باحال، چه عکس خوبیه. واقعا سجاد افشاریان، اینو بگم در پرانتز، خیلی ها به بنده خدا شد مثلا یه سری فوش بدن و اینا، خیلی که نمیشد عاشق شدن، منم میگم خیلی ها. ولی واقعا سجاد یکی از بهترین و خفن‌ترین دوست داشتنی ترین آدمایی که من تو عمرم باش مواجه شدم. یعنی این آدم انقدر برای من مایه گذاشت، اگه به خاطر اون نبود واقعا همون لذتایی که داشتم تو ایران از لحاظ اجرا و اون دنیایی که میتونستم داشته باشم بدون اون امکان پذیر نبود. خلاصه سجاد فلان شده زودتر بیا با هم یه اپیزود ضبط کنیم اگه داری گوش میکنه اینو.
ببین منم اگه راستش مثلا اگه یادت باشه، خب اصلا دلیلی که ما الان اونجا بودیم به خاطر این بود که ریحون اسپانسر شرق غمگین شده بود. چه باحال، آره آره، نمیدونستم. اصلا این بود فکر کنم قضیه که اونجا بودیم یکیش این بود. ریحون چی شد اصلا آخر شکست خورد ها؟ ببین ریحون شکست نخورد، ولی یکی از دلایل همین دلار و این تجارت یا رقابت با رقیبتون کی بود؟ رقیبمون اسنپ فود بود و چیلیوری که پلیر جدید اومده بود تو مارکت. ببین خیلی داستان جالب، باحال، احمقانه و چیزای مختلف و میکس و با هم داره. ولی اتفاقای خیلی مختلفی اگه یه اپیزود کامل در مورد این ضبط کردی بگو که اونو رفرنس کنیم، بعدا بریم اونو ببینم بچه‌ها. جای هستش که در مورد این کامل نه حرف کامل زده تا حالا باشی؟ راجع به این موضوع با کسی صحبت اوکی. نکردم، شاید یه بار باید بکنیم چون موضوعی خیلی مختلفی داره. ولی چون نظر من بحث جالبه، یه اپیزود در موردش ضبط کن، خود تنها دوربین رو روشن کن، آره. من اصلا اپیزودایی که نیاز هست تنها باشم هم احساس میکنم که باید شروع کنم از این کارو انجام خیلی حال میده تنها. من مثلا میگم ریکوردو میذارم شروع میکنم فک زدن برای خودم. آره. میخوام شروع بکنم و واقعا همون حرفی که زدی توی شکست. ببین من مثالی که همیشه تو ذهنمه اینه که نمیتونی مثلا تو در سگا رو باز کنی، دست رو برداری سوپر ماریو رو همون دست اول تا آخرش بری، که باید 10 بار هی بخوری زمین مرحله یک رو نتونی بری، هی باید بپری، یکم جامپت کمه، دوره یکم باید بپری و یه ریز رد کنی تا ردش بکنی بره. واسه همین بحث شکست اصلا نه چیز بدیه، نه فاز هامبلنسی هم برداشتیم بگیم ما خیلی شروع میرسه چون شکست خوریم داریم اینا رو میگیم و مثلا خیلی اوپن ماینددیم. اینا اصلا شکست required، میدونی اصلا نمیشه این کارو نکرده باشی و اینو بری جلو. اتفاقی که ولی اصل قضیه این که چه اتفاقی توی ایران افتاد، اصل قضیه برمیگره به بی‌ثباتی کشور که تو برنامه بلند مدت نمیتونستی بذاری و برنامه بلند مدتت معلوم نبود و ما اینوستورهای خارجی داشتیم که بعد از بسته شدن این داستان مثلا تحریم و اینا، اینوستورهای خارجیمون یه مقداری بیشتر خب توی دلشون خالی شد، بحث خروج و خارج کردن پول، بحث این که اصلا آینده کمپانی توی ایران چه خواهد بود. همین الان هم کمپانی بزرگ ایران هنوز بحثاشون مشخص نیست که مثلا چیکار، مثلا دیجیکالا الان نمیدونه ما رو که آی پی او باید بکنیم، ما رو باید یه کمپانی گنده تر ما باید بیاد ما رو خرید بکنه. یکم از این داستانای این چنین توش هست. کرونا هم مثلا دیجیکالا هم اینوستر خارجی داره یا نه همه چی ایرانیان بیسه؟ نه اینوستر خارجی دارن. آره. این راکت چی بودی واقعا؟ همش از ایران از راکت اندستریز حرف میزدن و اینا. یه مثلا اینا چی ان؟ اینا اکسلراتور یا از اینه که پول فانل میکنن که تو کشورهای جهان سومی مثلا اینجور سافتور و اپ ها دیولپ کنن؟ یا ببین راکت یه ذره در مورد توضیح میدی کلا؟ من این کانسپت برام یه ذره جالبه، چون مثلا جایی مثل ایران کاری که در اصل میکردن میگفتن آقا اینجا مثلا ما نداریم همچین سرویسی و تو بقیه دنیا هستش، بیام اینجا پیاده کنیم. ولی تو ایران خب تو این محدودیت‌های دولتی داری و که این چیزا رو اصلا نمیدونم با چجوری با دیل میکردی، محدودیت‌هایی که بهتون باش مواجه میشدین. ببین راکت اینترنت به گفته خودشون بزرگترین اینکیوبیتور یا اینترنت کمپانی دنیا خارج از ایران، خارج از چین و امریکان. و سیستم اینا اینطوریه که اینا ثبت میکنن و مدل‌های مختلفی که توی امریکا اتفاق میفته، مثلا مدل ایر بی ام بی، مثل مدل مثلا فودورا و اوبر ایتس، مثل مدل مثلا ریل استیت زیلو و اینا وای میسن ابزرو میکنن و بعد از یه مدتی که این مدل‌های کسب و کاری که توی این کشور به وجود اومده نتیجه خودشو نشون داد و به عنوان یه بیزنس موفق حساب شد، سریع میرن با یه مدلی که درست کردن تو کشورهای جهان سوم یا جایی که هنوز در حال توسعه است، میرن سریع دیسپچ میکنن این ایده رو. یعنی مثلا یهو میرن توی ترکیه، میرن توی ارمنستان، میرن توی خیلی از کشورهای دنیا شروع میکنن اون مدل ایر بی ام بی، اوبر ایتس، چند تا ورتیکال بهش میگن، اون ورتیکاله رو میرن فالو میکنن و یه مدل دارن که خیلی سریعتر میتونن شروع بکنن. پول خیلی گنده تری پشتشون هست. دو تا داداشن، یکی از واقعا شرکت خیلی بزرگن و من در رابطه با تجربه‌ام توی یک بلاگی توی سایت جوابکو نوشتم. یعنی اگه فکر کنم دوستان برن سرچ بکنن مثلا جوابکو تجربه کار کردن شما در ایران چی بود، میتونن پیدا کنن که من راجع به راکت اینترنت نوشتم، راجع به مدل ایران نوشتم، که اسنپ فودم. ببین مثلا اسنپ فود و این کسایی که تو راکت اینترنتن خیلی فاوندر دریون نیستن. یعنی مثلا تو اسنپ کسی به عنوان بنیانگذار اسنپ تو ازش نمیشنوی.
میدونی بیشتر یه حالت شرکتی داره و یه اتفاقی تو اون بازه زمانی افتاده بود که مثلا یه کلکلی بود بین کمپانی‌های فاوندر دریون مثلا ریحون و چیلیوری که توسط یه سری آدم و اشخاص حقیقی هستن و یه سری کمپانیایی که خیلی غول پیکرن افتاده بود. ولی خب شرایط ایران واقعا اجازه نداد. یعنی من که دلیل ریحون و نبود خودم می‌دیدم، چون و نبود خودم یعنی هم دارم یه کردیتی اول از همه خودم میدم چون خودم نبودم نشد، دوما یه نقدی به خودم هست که من انقدری شرکت رو خوب اداره نکردم که بدون منم میتونست اداره بشه. یعنی اینی که مثلا من میگم به خاطر نبود من بود بیشتر از ضعف کمپانیه تا از اینکه چقدر تو خفنی بدون تو شد. چون مثلا الان جف بیزوس از آمازون بره که کمپانی، یا مثلا استیو جابز از اپل رفت که کمپانی نپاشید، که به هر حال دی ان ای اون شخص اون کمپانی بوده دیگه و من کمپانی درستی نچیدم که نتونست بعد از من بتونه همچنان اینوویتیو باشه، بتونه همچنان کریتیو باشه. دو اینکه مسائل خیلی زیاده که دیگه بخوام توش برم خیلی خاله زنک بازی میشه دیگه، ولی چون بیزنس سفارش آنلاین غذا خیلی بیزنس هاتی بود و همه خیلی دوستش داشتن، آجی همه انگولمون میکردن دیگه. هر کی می‌خواست یه تیکه بکنه، هر اینوستوری میاد می‌خواست یه انگولکی بکنه دیگه. ببین بشه این برای من کنجکاوی که دارم اینه که محدودیتایی که مثلا از سمت دولت میومد برای اینجور اپ‌ها چقدر دخالت داشتن. مثلا میومدن بالا سرت میگفتن آقا این بیا باید، یعنی نمیدونم این رگولیشن ها و این داستانی که تو ایران، چون اینا خیلی عقب ترن لحاظ قانونی و برای قانونهای اینترنتی و اینجور اپ ها کلا برخورد. الان یه کمپانی مثلا بخواد بیاد از صفر تو ایران استارتاپ بزنه، مثلا باید چیکار کنه؟ اصلا میتونه باید مثلا یه سری کانکشن داشته باشه، باید مینیمم یه اینوسترهای خارجی داشته باشه، یا اینو درست دارم سعی میکنم سوالی بکنم که برای بچه‌ای که دارن گوش میکنن و انترپرنور اسپریت دارن و میخوان در الان یه بچه جوونی نشسته آقا دیولپر خفنی، یه ایده خوبی داره، میخواد یه کار خفنی بکنه، از کجا باید شروع کنه؟ باید چیکارا کنه؟ اشتباهی که تو کردی چیاست که نباید بکنه اون؟ ببین که این بتونه کاملا موضوع پادکست طبقه 16، یعنی اگه تو آدینست کسی هست، من اولین مهمونم توی پادکست طبقه 16 محسن ملایریه که کوفاندر آواتک بود که تمام این اکسلراتورها اینا توش به وجود اومد. مهمونام هادی فرنود بودن، مهمونام مرشاد پزشک فاوندر الوپیک بوده، سیاوش محمودیان که سی او ترایب هست بوده. یعنی تمام این تیپ آدما و این بحثا برای افرادی که خیلی علاقه‌مند به این موضوعن توی طبقه 16 با همین فرمت که تو پادکست تو هست، تو پادکست ما با محوریت کارآفرینی و انترپرنورشیپ داره بحث میشه. پس بهتر اینجا که بچه‌ها شنیدین، برین طبقه 16 برین گوش کنید حتما این پادکست. اگه شما یه انترپرنوریال اسپریت و تنتون میخوره برای اینجور بازی‌ها، برین حتما پادکست سهیل رو گوش کنید. و رامین دمت هم گرم، من پابلیکلی میگم که اینو میگی چون من احساس میکنم که همینجوری الان من و تو که نمیریم تبلیغ کنیم پول بدیم آقا پادکست با همین بده بستونه است که باید همدیگه رو ساپورت بکنیم دیگه. تو این وضعیتی که هیچکی همدیگه رو ساپورت نمیکنه، من که اصلا کارمارات که تو من خودت دوست دارم اول آخرش، کارت هم که میدونم خفن است، بالاخره تو آدم پشت کارت قویه، خودم آدم باحالی هستی که همیشه باهات حال میکردم و واقعا هم you were always there for me. یعنی چیزی که من چقدر زندگیم فراموش نمیکنم، همیشه من حال دادی، همیشه هوای منو داشتی. برای همین واقعا خیلی هم خوشحال شدم که امروز این وقت داشتیم با هم یه کچاپ کنیم و یه ذره به این داستان و من فکر میکنم باید دوباره، حالا نمیدونم بعد یا من مهمون تو یا تو مهمون من. آره نه این سری بعد یه بار یه اپیزود دوست دارم که اصلا بیام فقط در مورد داستانای تکنیکال باهات حرف بزنم و چون خیلی کنجکاوم. من یک تو داداش تو داری اوبس بازی در میاری، تو الان باید پول پارو میکردی تا الان رامین، میدونم. ببین داشتم تو پادکستت گوش میکردم، یه تیکه‌ای بود مثل که تو همین اپیزود 100 راجع به این بود که مثلا مثلا بعضی تبلیغا رو نکنی، از نظر اخلاقی خودتون نفروشین و اینا. ببین این خیلی من جنگ فلسفی اون پانک راکری که تو قلبم هست خیلی سخته. ببین ولی این نیست بحث آخه. ببین موضوعا رو باید حواست باشه درست رعایت بکنیم. موضوع نیست که تو خودتو نفروختی به اون تبلیغه، موضوع اینه که اون تبلیغ درسته هنوز سمت تو نیومده، میدونی. و اینا تبلیغ بنزه کافی زیاد هست و هیچ کس آدم دنیای با تبلیغ مشکل نداره. و پولم ببین، پولو نباید وقتی میگی پول نباید راجع به سونا جکوزی حرف بزنی. پول ترجیحاً ترجمه درستش میشه wealth، میدونی، میشه دارایی، که کاملا یه آرتیکلی هست، من به کسی که خیلی علاقه مندن برن سرچ بکنن. پول و wealth معناش فرق میکنه.
کسی که جف بزو پول داره معنیش این نیست که مثلا سونا جکوزی هواپیما مثل با بنزین مقایسش کردن خیلی مثال بهتریه. تو به سوخت احتیاج داری برای اینکه بری جلو، میدونی؟ یعنی مثل ما هم الان برای کمپانیمون فاندینگ گرفتیم، معنیش این نیست که پولشو بذاریم جیبمون بس تعطیل کنیم دیگه. تو میخوای ولیو جنریت بکنی، هی همچنان میخوای ارزش آفرینی بکنی. و به نظر من اینی که تفاوت ولث و پول و آدم بتونه درک بکنه، توی آرتیکلی که توسط پال گرام نوشته شده، من فاوندر وای کامبینیتوره، به همه پیشنهاد میکنم برم بخونن، این خیلی کمک میکنه و اصلا چیز بدی نیست. من اتفاقا من خودم اصلا من خیلی خودم مثلا چپی راستی کاپیتالیستی اونجوری اصلا این کلمه ها رو من خیلی معنی‌هاش هم نمیدونم. یه چیزی هست من هر چیزی میفهمم میرم جلو، خیلی نرفتم ببینم معنی مثلا فمینیسم یعنی چی مثلا. میدونی یه چیزی هست ببینم چقدر برام میک سنس میکنه، ولی مدلی که تا این دلیل داره رامین، فیسبوک و نمیدونم نتفلیکس و سیلز فورس و تمام این کمپانی گنده که تو دنیا میبینی همش تو امریکاست. مثلا تو فرانسه نیست، مثلا توی ژاپن نیست، مثلا توی ایران نیست. میدونی دلیل داره اینا توی امریکان، میدونی؟ و درک این مسائل به آدما کمک میکنه که یه سری بحثای اضافه کاری که ما خیلی تو کامیتیمون میکنیم، به نظر من اینجوریه، به نظر تو الان خیلی مهم نیست. میدونی یه سری اتفاقا داره میفته، بعد اونا رو ریسرچ کرد ببینیم چه اتفاقی داره میفته. درسته. و من خیلی خوشحالم که این اتفاقا میتونه بیفته. ببین یعنی هنوز دنیایی هست که من و تو میتونیم، کشتی زنده است، اگه بخوای یات رو بخری زنده است، خیلی سخت هم نیست. یعنی الان یه همت بکنی اتفاقا فارمه من اتفاقا تو پروژه فارمه میخوام شرکت کنم. بفرما. بیا بزنیمش و جاشو بگیریم، قشنگ من درستش بکنیم، واقعا میتونیم یه کالت درست بکنیم و یواش سایبرپانک ما باید استارتش بزنیم. آره دیگه، دقیقاً یه چیز سایبرپانکی نیمچه سلش هیپی شامانیک سایکدلیک که تو ذهنم دیگه، درست واقعا درمون رو باید بیاریم و ترکیبی از تکنولوژی و طبیعت و یه حالتی که میدونی آدم ببین مثلا واقعا میگم دیگه بعد از این کرونا دیگه چیزی بهم ثابت شد اینی که آدم واقعا نیاز فقط به یه کامیونیتی کوچیک قوی داشته باشه میتونه خفن ترین چیز هم سروایو کنه. حالا این کامیونیتی میتونه طریق دیجیتال باشه که بهم ثابت شده که همین دیسکورد من جون چندین بچه رو نجات داده. آدم‌ها دیگه طریق پادکست ما هم تماس گرفتن که تو فکر خودکشی بودن یا هر چی. یعنی این حرف زدن ها، این درد و دل کردن ها تاثیر داره. یعنی ما نیاز داریم به هم دیگه at the end of the day. و همین با آگاه باشین، حواسون باشه به همه به هم دیگه. واو آره. ببین به این میگن کامپاوند افکت دیگه. یعنی تو یه پادکست ضبط میکنی ولی ویو اثراتش چه جوری خودش رو نشون میده و چه جوری به بقیه میرسه. و من خیلی رو مخم مثلا الان مامان بابای این دور زمانه میگن این تکنولوژی با ما چی کار کرد دیگه، بچه‌ها دیگه دور هم نیستن و اینا. ولی از این ور اگه نگاه بکنی اول خب خیلی اول قضیه ما واقعا شبیه انسان‌های اولیه‌ایم الان. میدونی یعنی تو بخوای نگاه کن مثلا یه دوره ما تازه برای اول ما رو هم کانکت شدیم. میدونی تلفن‌ها واجی من اومدم پس فردا ورچوال اصلا دیسکورد یه جور ورچوال ریالیتی خواهد شد که میذاریم چشمون همه میریم اونجا تو جمع بغلم نشستیم به زودی زود. ببین مثلا الان تو انگار اینجا نشستی بغل من، دارم با روبرو تو صحبت میکنم. آجی تا چند وقت پیش نمیشد. آره یکی از اینجا از ما یه عکس بگیره، یه دیوونه است که داره با میدونید داره با یه لپتاپ داره حرف میزنه. و بابا من 2007 اومدم مثلا کانادا، 2006 گوگل مپ آیفون نبود واقعا. نقش ببین من یادم من رفتم فرودگاه سکه مینداختم. مپ کوست یادته؟ آره بعد پرینت می‌کردی. آره من سکه مینداختم. تور میرفتیم. من رسیدم فرودگاه سکه انداختم توی این دستگاه چند تا بتونم ایرانو بگیرم به مامانم بگم من رسیدم. میدونی واسه میگم میشه انسان‌های اولیه‌ایم. خیلی بعد تو صف وای میسیدیم. یادته بعضی وقتا می‌خواستی تلفن سکه بری تو صف باز وای میسیدی که نوبتت بشه. بعد نمی‌فهمم چی میگه. این مرد شدیم این جوونا. و خیلی راه اومدیم و به نظر من قبل من فکر باز میگه نظر نده ها. نه ولی من فکر می‌کنم باحال‌ترین رو ما داشتیم رامی. ما چرتکه رو دیدیم، داریم وی آر هم داریم میبینیم. خیلی باحاله حاجی، یعنی هر جوری بهش نگاه کنی خیلی باحاله، اکسایتینگه. من واقعا تو دوره‌ای که هستم خیلی خوب. من از اینا نیستم که میگم وای کاش که من 1960s بودم و 70s. من جایی که هستم دارم عشق حال میکنم، همه چی هم خوب و ردیفه. آقا دمت گرم سوهیل، من خیلی حال کردم با کانورسیشن امروز، خیلی چسبید. مطمئنم که بچه‌هام خیلی حال میکنن
و اینکه باید بازم با هم دیگه کلی بشینیم حرف بزنیم. من تو فکر می‌کنم میتونیم ساعتا با هم دیگه فکر بزنیم. خب قرار بود بیای تورنتو، قرار بود بشین روبروی من با هم صحبت کنیم، ولی آره نه میام اتفاقا تو فکرشم که بیام به زودی، ولی آره کلی تو اصلا برنامه چرا دارم برای ونکووری؟ امسال. چرا تورنتو نیستی؟ ببین خلاصه داستانو بخوام بگم بچلونم اسارشو به خاطر سگامه. تنها نه. جایی توی آمریکای شمالی که ما راحت این سگای لعنتی میتونیم ببریم تو آزاد با دوان این شهره، یا با اینجا یا مثلا آلبرتو میرفتیم، چون تو اصلا نمیدونی چقدر سخته. سگای ما واقعا انرژی که دارن، میدونم خیلی همیشه خندهشون بگیره بگن واقعا دیوانه است این یارو. من واقعا 90% کارهای تصمیمایی که این خانواده میگیره اول برای سگامونه. امروز چون مامان برادرم گفتم مامان بیا بریم مسافرت مثلا بری فلان جا عشق حال کنی، گفت بدون سگا نمیرم. گفتم ما نمیتونیم که سگا رو ببریم اروپا. گفت نه من با سگا یا میرم یا هیچی. حالا ما تو فکر اینکه با بیا سگا رو برای خانم یه جوری جور کن که بره باهاشو. آره پارتی واقعا از خانواده‌ان. آره خلاصه ما فعلا اینجاییم دیگه، ما فعلا گیریم. البته من که کونمو یه جا بند نمیذارم، یعنی من همیشه گفتم توی این کرونا هیچ کی به اندازه من سفر نکرده واقعا. من یعنی 100 تا سفر رفتم توی همین 9 ماهه و من زندگیمو دارم میکنم دیگه، همچنان دارم میرم جلو و چه میدونم دارم حال میکنم، واقعا خوشحالم. یعنی امسال 2021 حس خوبی دارم آقا. امسال دیگه میدونم سال نمیگم بالا من که نیستش، ولی مطمئنم سال بهتری خواهد بود از پارسال. از زندگی اکسپکتیشن نداشته باشی، یه فرضیه از این نباشه که اگه اینطوری بود چقدر باحال بود، زندگیت خیلی خوش میگذره. میتونی دیزایر داشته باشی بگی من دوست داشتم اینطوری باشه، ولی اکسپکتیشن اگه نداشته باشی واقعا زندگی خوش میگذره. حالا شد نشدم نشد دیگه حاجی. من برادرم همیشه میگه تو کفتم که چه جوری میتونی انقدر به تخمت باشه یه سری چیزا و اصلا چون به تخممونه میشه کاری که میکنیم میشه. من اصلا یه جوری شدم که اصلا نمیدونم این پوست سپیریچوال، این زره اسپریچوالی که رو اومده اصلا مال چیه که یعنی میتونم انقدر راحت دیل کنم. یعنی هیچ واقعا الان بدترین حرفی که من بزنه اصلا یعنی انگار نه انگار. این من انقدر دنیای خودم و اهداف خودم رو دارم با اون انرژی و انگیزم میرم جلو، نه اینکه به قدرت برسم یا فلان، ولی با همون هیجان این کارهایی که دارم میبینم تاثیر داره میذاره زندگی 2 نفر دیگه رو خوشحال میکنم. میگم ای بابا let's do it on a scale. میرم یه جوینت هم میزنم و درینک هم میخورم و خیالم راحته دیگه. واقعا چی میخواد تو زندگی دیگه. آقا چاکس دمت گرم. چیرز من. خیلی حال داد. قربونت برم. میبینم زود. به زودی زود. دمت گرم. مرسی و ممنون از اینکه مثل که من اومدم دیگه منو دعوت کردی. حالا همه جا اینو پخش میکنیم دیگه هر جا که رفتش دیگه. قربونت رامی. دمت گرم. میبینم.